خوب بیننده عزیز و گرامی، امیدوارم که انشالله خوب صحت و سلامت هستید، در وضعیت و حالت خوب قرار دارید. صدا و صورت به کدام شکل هست انشالله که ببینید تا اینکه در رفت برنامه و مشکل مواجه یا روبرو نگردیم انشالله. اما خاطر از حالا فعلا در هر منطقه که قرار دارید ببینید که وضعیت صدا و صورت به کدام شکل هست. انشالله که در یوتیوب رفت و در فیسبوک هم انشالله که رفت. تنها و تنها فقط میماند صدایی که میشنوید به کدام شکل است تا ما بفهمیم که وضعیت صدا به کدام شکل است. فقط تنها ببینید و نویسید که وضعیت صدا به کدام شکل است تا در وقت برنامه بعد ننویسید که صدا خوب نیست یا صدا رو خوب نمیفهمیم. فعلا مشکل صدا را برطرف سازیم. بله. در هر کجای قرار دارید دقت جدی بتید تا اینکه اگر مشکل در صدا باشد پس در حال اون حل کنیم. اگر مشکل در گذاشتن لایک ها در نظرسنجی اشتراک کنید. نظرسنجی که گذاشته شده است در کانال اصلاح میدیا و کانال اصلاح لایف. در نظرسنجی اشتراک کنید. نظرسنجی شما تاثیر خیلی جالبی دارد و همه نظرسنجی ها در وضعیت و حالت گوناگون صورت میگیرد. و این خاطر شما همیشه در نظرسنجی ها انشاءالله که اشتراک کنید تا وضعیت و حالت خوب. انشاءالله که هیچ مشکلی نیست. صدا خوب است. یگان نفرم ننوشته است که صدا خوب است یا صدا خوب نیست. خوب نظرسنجی گذاشته می شود. حالا نظرسنجی را نگذاشته باشن، اگر نظرسنجی را میگذارن انشاءالله. خوب. بله. خوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بیننده عزیز و گرامی، و الله سبحانه و تعالی را شکر میگویم که امروز هم در خدمت شما بیننده عزیز و گرامی قرار داریم و خدا کند طول این ساعتی که در خدمت شما هستیم توانیم بعضی از حالات را از نگاه فکری، از نگاه اندیشه و از نگاه آن چیزی که ممکن است شنیدید ولی فذکر فإن الذکری تنفع المؤمنین، به یاد آوردن همیشه برای هر یک مؤمن نفع و فایده خوب دارد که همیشه باید به یاد آورده شود کارهایی که از آنها باید ستودنی باشند یا اینکه کار خوبی باشد یا اینکه یک امثله و یک عبرت از تاریخ تا اینکه عبرت
برای من یعتبر عبرت میگیرم. الله سبحانه و تعالی ملت تاجیک در یک وضعیت قرار داده است که اون وضعیت و حالت برای تمام ملت معروف است، معلوم است، اما به شکل این ملت و این مردم زندگانی دارند که گویا وضعیتشان خوب است، اما در اصل چنانه که همون انگلیس وضعیتش خیلی بزیب است یا امریکانس در کنارشون میبینی چی خیلی بپرسنش خیلی alright میگه اگر جونش برآمده است هیچی نداره بخوره، یک وضعیت بزیب برای چی؟ برای میدونه که یک فایده نداره که اگر بگه که یعنی که وضعیت خوب نیست شکرش کردم میتونی انا همین تاجیکم و انا همین وضعیت امروز قرار دارد که اگه میپرسیش وضعیتش خیلی است میگه alright ها معجوبه ها ما 100%، ولی در حالی که بشوره نمیدونه که در یعنی که چگونه خودش از این مصیبت خلاص کنه. خب گذشته از این، امروز در برنامه منبر مهاجر 424 دقیقاً روزی در گذشت استاد سید عبدالله نوری شادروان الله سبحانه و تعالی غریق رحمت و شایسته جنت کرده باشد استاد نوری را، یعنی ما و شما در دقیقاً همون 9 آگوست سال 2026 یعنی 20 سال قبل از این، یعنی در گذشت یکی از چهره‌های کلیدی تاریخ سیاسی کشور استاد سید عبدالله نوری رحمت الله علیه از یعنی که 20 سال از درگذشت ایشان سپری می شود. استاد مرحوم دقیقاً روز 9 یعنی دیگر بعد از ظهر بود که ما یعنی که بودیم اشتراک داشتیم، یعنی قریب عصر یا که روز گرمی تابستانی 9 آگوست سال 2006 بعد از بیماری طولانی که البته توسط بسیاری از آن علامات های جانبی که ما داریم توسط مسموم کردن یعنی زهر دادن از عالم درگذشت. در سالهای جنگی شهروندی که ما و شما از آن میدانیم و آگاهی داریم، استاد سید عبدالله نوری رهبر اتحاد نیروهای اپوزیسیون تاجیک بود و خوب دیگر مبارزه بود، زندانی شد، یعنی جهاد کرد. بعد از اون امضای یعنی که سازشنامه صلح یعنی که در کمیسیون آشتی ملی را استاد سید عبدالله نوری رهبری کرده. سازمان ملل متحد نقش استاد نوری را در روندی که سازشنامه عمومی صلح که در 27 ایون سال 1997 به امضا رسید، واقعا نقش استاد سید عبدالله نوری را نقش کلیدی و مهم عنوان کرده است که در تمام مقاطع تاریخی ملل متحد که مثبت است در مسوده ها نام استاد سید عبدالله نوری یکی از افرادی که سلاح بر زمین گذاشت و امضای سازشنامه صلح را امضا کرد. امروز هدف ما از این برنامه نه تنها از درگذشت یک شخصی که یعنی که چون استاد بود برای ما یا اینکه مثلا یک شخصیت نزدیک بود و استاد سید عبدالله نوری را نمیخواهیم ما تنها برای درگذشت یک شخصی بخیم که یعنی که فقط تنها یک درگذشت ما یاد کنیم، میخواهیم سوال بگذاریم. هدف از برنامه سوال گذاشتن است که با رفتن استاد سید عبدالله نوری تاجیکستان چی رای دست داد و همون نظام توازنی که بعد از جنگ شهروندی به وجود آمده بود خیلی در دوام سالها از بین برده شد. واقعا این سوالی است که تمامی ملت و مردم باید دقت بتید به اون سوالی که یعنی که ما گذاشتیم. با رفتن استاد سید عبدالله نوری نظام توازنی که بود مثلا همون یک نظام درست کردگی بودن از نگاه صلح، یعنی که وقتی که استاد سید عبدالله نوری گذشت همین توازن چگونه از بین رفت و همون توازنی که بعد از جنگ شهروندی بود و چگونه کارهای صورت گرفت. استاد سید عبدالله نوری از حرکت پنهانی تا مبارزه سیاسی، فعالیت اسلامی سیاسی که استاد سید عبدالله نوری از دوران اتحاد شوروی یعنی که منشأ می‌گرفت، منبع‌های تاریخی او را از تشکیل کنندگان حرکت اسلامی پنهانی در سال 1973 می‌دانند. در سال 1986 مقامات اتحاد شوروی او را بازداشت کردند، یک جای
یعنی که پدر ما را بازداشت کردن و افراد زیادی دیگری را بازداشت کرده بودند که یعنی که ما بارها در این مسئله در برنامه‌های گوناگون اصلاح براتون برنامه‌ها نشر کردیم که سال 1986 چگونه KGB به خانه ما آمد و آمد. سحر بود، یعنی بعد از بامداد تقریبا ساعتی، یعنی که چون تابستان ساعت بر وقت می شود، حتی 3 ساعت پیش از یعنی که وقتی کاری که کار شروع می شد، کمیته دولتی امنیتی یعنی که KGB روسیه شوروی به خانه ما زد آمد و مهم یعنی که هیچ کارهای انجام دادن تا بگاه خانه را کافته بودن و همون روزها هم استاد سید عبدالله نوری را یعنی که مهم زندانش کردن و 1.5 سال در زندانهای گوناگون روسیه عمر بسر بود. یعنی زندان برای استاد نوری یک پدیده دوره رحمانوی نبود، یعنی زندانهای شوروی یک پدیده جدیدی که امروز ما و شما در زندانها قرار داریم، این پدیده که امام رحمان و بالای ملت تحمیل کرده است این نبود و هنوز در دوره اتحاد شوروی فعالیت دینی و سیاسی خودشه یعنی که تشکیل کرد استاد سید عبدالله نوری و تعقیب شد و بازداشت شد و زندانی شد. در اینجا یک نقطه یعنی که تاریخی را باید دقیق هر یک شهروند کشور باید بداند و آگاه باشد که حرکت اسلامی که بعداً زمینه حزب نهضت اسلامی تاجیکستان گردید از سالهای 1973 یعنی که آغاز شده بود. اما خودی حزب نهضت اسلامی همچون حزب سیاسی در آغاز سالهای 1990 شکلی رسمی گرفت. از این خاطر درست نیست که بگیم که حزب نهضت شکل گیری امروزش در سال 1973، ولی آغاز تأسیس و آغاز کارهایی که انجام دادند یعنی که از سال 20 اپریل 1973 که چنانه که در سرشمه‌های تاریخی حزب نهضت اسلامی و برنامه‌های مفصلی هم در این قضیه ما انجام دادیم، در اونجا کاملا قضیه را یعنی موشکافانه شرح داده هستیم. اما آغاز کار و فعالیت تأسیسش باز از زمان 20 اپریل 1973 بود که در شهر قرغانتپه در کوچه چرنیشevsky 70 اگر خلط نکنم اون وقت چرنیشevsky 84 بود. بعد از آن با بابا جان غفورов 70 تبدیل یافت که در سالهای شوروی کوچه چرنیشevsky 84 بود خانه ما که حزب نهضت اسلامی در آنجا تأسیس یافت و دیگر خوب کار و فعالیت و آن چیزی که هست تا امروز ارزی هستی و کارهای زیادی دیگر شد که از آن اکثری شما آگاهی داره. واقعا جنگ صحیفه خونین تاریخ این ملت است. ما هیچ وقت نمیتونیم بگیم که مثلا جنگ شهروین تاجیکستان که از سال 1992 آغاز شد و تا سال 1997 ادامه کرد یگان چیزی خوب از اون جلوه کنیم و استاد نوری در همین مرحله حساس رهبر اتحاد نیروهای اپوزیسیون تاجیک بود. ما نباید یعنی که جنگ تحمیلی که بالای ما تحمیل شد یک رمانتیکش بنامیم و یک جنگی که برای تاجیکستان فاجعه بود اون فاجعه ننامیم. واقعا چقدر شهروند کشور در این جنگ کشته شد و افقاد الاثر شد و بینام و نشان رفت. از هر طرف تاجیک کشته شد، دهه ها خراب شدن، هزاران نفر گریزه و جامعه به دشمنی و گروه و یعنی که منطقه تقسیم یافت که تا امروز نتیجه و بعد شوم این پدیده بده ما و شما مشاهده داریم. این مسئله را باید خوب هر یک شهروند کشور آگاه باشد و بداند که سیاستمدار تنها از آن چیزی که برای مبارزه کرد نمیسنجند. یه آدمی که سیاستمداره در وقت جنگ کردنش رو نمیسنجند که چه خیلی جنگ کرد. اگر بعد پیروزیش بعد میگن آن خیلی جنگ کرد، ولی اگر جنگ کرد شکست خورد خوب میگن یه آدم بود جنگ کرد شکست خورد. درست. ولی ببینید که سیاستمدار تنها او چیز نمیسنجند که یعنی که مبارزه کرد تمام، این سنجش نیست. از اون میسنجند که آیا در لحظه ای که ضروری بود تونست سلاح به مذاکره عوض کند یا نه. هم سیاستمدار زیرک همون سیاستمدار است که در مرحله حساس بتواند قوت داشت، نیرو داشت، سلاح داشت، قدرت داشت، گپش میگذشت، دنیا میشناختش. روسیه در پیشی پاش بازم زده بود، یوگنی پریماکوف کابل روان میکرد، رحمانو میپرید افغانستان میرفت، نیروهای مسلح داشت، در داخل طرفدار داشت. رحمانو یگان گزینه ملی و مردمی نداشت. کشورهای
یعنی که چی افغانستان، چی ایران، چی پاکستان، چی کشورهای دیگر استاد سید عبدالله نوری را همچون یک رهبری میدونستند که از مردم برخواسته و لیدری مردمی بود. انا در همون حالت سلاح به مذاکره عوض کرد. سیاستمداری واقعا هم یعنی کارکشته که بتونن از او یک سیاستمدار جدی و ورزیده یاد کنند. سیاست رحمانوف مثلا در وقت قدرت دیدید که او قدرت به آرامی عوض کرده باشد. دادگاه عالی یک مخالفش 18 سال زندان کرد. گفت نه ایرا من میدونم زندانش میکنه، نه که من عفوش میکنم. درم درون زندان یگان کس دیده یا اینکه زندانش کرده باشن و دیدید که او را عفو کرده که باشه در اوج قدرتش؟ نه. انا ایرا سیاستمدار کی رو میگن باید بدونی. سیاستمدار که در همون وقت اوج قدرت داریش که مردم با نام استاد سید عبدالله نوری آماده با تمامی کار بودند، انا همون وقت سلاح در زمین گذاشت و مذاکره را بر جنگ ترجیح داد. انا ایرا سیاستمدار میگن. خوب در این قضیه هر یک نفر دقت کنه. سازمان ملل متحد که یکی از سازمان‌های با نفوذی که در این یعنی که جنگ تاجیکستان به خاطر مصالحه کردن چقدر کارها کرد، یعنی که پس از مذاکرات طولانی که استاد نوری با امام علی رحمانوف داشت در 27 ایون سال 1997 در مسکو سازشنامه امضای یعنی که استقرار عمومی صلح امضا کرد و این یک پدیده جدید نبود و میتوانیم بگیم در کل منطقه یک کاری خیلی یعنی که عجیب بود. برای چی؟ به خاطر که یک آدمی که دارای قدرت، قوت، سلاح، نفوذ سیاسی، جانبداری مردمی تمام چیزا داشت، ولی در زمین گذاشتش گفت من دیگه جنگ نمیکنم. انا ایرا یعنی که با کدام شک کرد. اگر چندی که واضح میگیم خطا کرد باید رحمان فهم میزد، ولی مهم از دست ندادن مردم و شهروند زیادی کشور. اگر چندی که بعد از امضای سازشنامه صلح رحمان با همون قتل کشتارش انجام داد، ولی مهم در نقطه حساسی که ملت و مردم از جنگ خسته شده بودند دیگر همون کرد. بسیاری دولت‌ها از جنگ مردمش خسته شدند ولی رهبرا نمیگذارن سلاح در زمین و پس نمیروند. ولی استاد سید عبدالله نوری گفت باید مصالحه کنیم. یعنی پس استاد نوری از پیروزی نظامی گذشت تا اینکه تاجیکستان زنده بمونه. انا این بود یعنی که اون چیزی که استاد سید عبدالله نوری را چقدر قدرش بالا میکنه. اینجا میخوایم از نقطه نظر سیاسی اگر بها گذاری کنیم، استاد نوری میتونست که جنگ ادامه بده. مخالفین هم یعنی که نیرو داشت، سلاح داشت، قدرت داشت، نفوذ داشت، جایگاه داشت و پایگاهی پشتیبانی مردمی هم داشت. اما استاد نوری صلح انتخاب کرد. صلح معنی اون را نداره که هر دو طرف باید یعنی که چیزی را ایدست بتیان. بله یعنی که صلح این معنی رو نداره. یعنی که صلح یعنی که معنی ایرا ندارد که یک طرف فایده کنه. صلح باید شکلی باشد که منفعت طرفین باشد. یعنی باید جایگاه اصلی که اون چیزی که میخواست طموحات یا اینکه همون خواهشاتی که به قدرت رسیدن، قدرت از دست رحمانوف گرفتن استاد نوری داشت و رحمانوف نمیخواست که قدرت از دست بده، ولی در اینجا یک همون امبیسیون رو باید کنار بگذاری تا اینکه به هم بیایی. انامینه یعنی که انجام داد. یعنی این مسئله اعتراض است که رحمانوف میخواست که جنگ نکنه خاطرش تا قدرت در دستش مونه، ولی که شخص قدرت از دستش گرفتنی بود دیگه سلاح از دست گذاشت. سازشنامه‌ای که انجام دادن بر اساس پرینسیپ تقسیم قدرت و یعنی که اینتگراسیون یا که همگرایی مخالفین با ساختارهای دولتی بود که یعنی که ساخته شده بود که در دوره همون نماینده‌های مخالفین 33% وظیفه‌های دولتی که پیش بینی شده بود. این طرح یک یعنی که تنها یک خط تیرپرانی یعنی که نبود، بلکه تبدیل به دادن یعنی که دشمنانه جنگی که در جنگ دو طرف دشمن بودن با رقیبان سیاسی یعنی که هدف گذاشتی باید دیگر همانند یک دولت‌های پیشرفته و متمدن یعنی که سلاح گذاشت و دیگر کارهای چی انجام بدن؟ سیاسی انجام بدن که این یک تجربه عادی نبود. این یک جانب جنگ یعنی که سلاح وقتی که میگذارد و بعدش هم برمیگردد و حزبش قانونی میشود، نماینده‌هاش با دولت داخل میشوند، کمیسیون آشتی ملی تشکیل میشود. یعنی که دقت بتیم اگر دیروز فرمانده جنگی بود استاد نوری، امروز سر یک میز نشستگی با رحمانوف صحبت میکرد. انا این بود معنای آشتی که با معنای کامل و تمام استاد نوری تمامی همون مرحله های صلحی که از اون وابسته بود همون انجام داد. کمیسیون آشتی ملی اگر دقت بکنیم استاد سید عبدالله نوری بعد از صلح
رئیس کمیسیای آشتی ملی شد و وظیفه او اجرای سازشنامه‌های برگرداندن مخالفین و مسائل‌های سیاسی و حقوقی و نظامی مهاجران و آمادگی با زندگی بعد جنگی بود که سازمان ملل متحد روند فعالیت کمیسیای آشتی ملی را یکی از مکانیزم‌های اساسی تطبیق صلح یعنی که در آسیای میانه و تاجیکستان نامید که چنین صلح نظیر نداشت. انا همین جا است که خدمت استاد نوری تنها به نام حزب نهضت یعنی که محدود کردن درست یعنی که ندرسته. اگر ما گپیسیم فکر کنیم که خدمت استاد نوری را تنها با نام حزب نهضت اسلامی محدودش بکنیم ندرسته. یعنی خدمت اساسی استاد نوری برای ملت بود. یعنی استاد نوری اگر به حزب خدمت میکرد میخواست میزد دولت هم گرفت رنگ حزب خلق دموکراتی حزب نهضت حزب حاکم میشه. ولی استاد نوری خدمت به دولت و ملت و مردم برتر از خدمت به حزب دانست. خیلی که رحمانوف حزب شازی حزب حاکمه حزب نهضت هم میتونست که حزب حاکم باشه اگر ادامه میداد. همه میدونه که تحمه های دوشنبه دستی مخالفا بود دولت. ایرا همه میدونه اون کسی این کار کرده میتونه نمیتونه. برای چی؟ برای اینکه تا 9 کیلومتر تا ایقاور تا ایرپورت دستی یعنی که مخالفا بود شو دستی مخالفا بود روز نیروی ملیسا هم یک اونجا میدیدی که تلخ کفش دیگه میگشتن. برای چی؟ به خاطر که تا درون دوشنبه را یعنی که در اداره مخالفا بود. انا اینا میگن قدرت. به همون خاطر است که استاد نوری یک قسم بزرگ جامعه را از جنگ به سیاست آورد و این یک کار بازی نیست. یعنی به جای اتومات کلاشنیکوف بولتن انتخاباتی را استاد نوری ترجیح داد. اگر چند خیانت کردند اگر چند کاری شد یعنی استاد نوری به جای که پارلمان انتخاب کرد. استاد نوری به جای سنگر منبر سیاسی را عوض کرد. انا همین چیزا بودند که انا همین روند بود که میتونست تاجیکستان را تدریجا و آهسته آهسته و یک نظام گوناگون اندیش تبدیل دهد. بسیار ما صحبت میکنیم بعضی ها سوال میکنن در قضیه های صلح و من میخوام در مورد کفیلان صلح ها کی بودن که کفالت صلح همین جنگ تاجیکستان یا اینکه جنگ شهروندی تاجیکستان یعنی که در مذاکرات بودند و کفالت دادند. در مذاکرات یعنی میان تاجیکان مکانیزم اجرای صلح که باید انجام میگرفت یک گروه دولت‌ها و سازمان‌های بین‌المللی اشتراک داشتند که در سندی که مربوط به یعنی که امضای صلح و سازشنامه یعنی که استقرار ملی امضا شد. یعنی که اون چیزی که انجام شد کشورهای چون افغانستان بود، ایران بود، قزاقستان بود، قرغیزستان بود، پاکستان بود، روسیه بود، ترکمنستان بود، ازبکستان بود، این چنین دولت‌های نظیر کفیل هم یعنی که بودند. ولی این کشورها یعنی که اشتراک داشتند. وقتی که کشورهای کفیل صلح میگیم هممون باید بدونیم که افغانستان، ایران، قزاقستان، قرغیزستان، پاکستان، روسیه، ترکمنستان، ازبکستان کشورهایی که یعنی که صلح کفالت میدن و این یعنی که مؤسسه های حقوقی یعنی که بودند مانند سازمان ملل متحد گروه تماس کشورهای کفیل برای نظارت اجرای سازشنامه تشکیل کرده بود. سازمان ملل متحد، سازمان امنیت و همکاری اروپا، سازمان کنفرانس اسلامی در همین روند البته نقش داشتند. یعنی حتی دبیر کل سازمان ملل متحد بعدتر مکانیزم صلح تاجیکستان در یعنی که گروه کشورهای کفیل همچون نمونه یعنی که خیلی مؤثر میانجیگری در این دوره یادآور کردگی. پس انا همین صلح تنها یک سند داخلی امام علی رحمانوف و استاد نوری نبود. یعنی شاهد داشت این صلح، کفیل داشت، سازمان ملل داشت، کشورهای منطقه داشت. پس کجا اسپریت شدن همین ها وقتی رحمانوف خیانت کرد؟ همین است سوالی که من میخواهم بگذارم. اگر صلح بر اساس اشتراک سیاسی مخالفان ساخته شده بود چگونه پس از چند سال همین مخالفین قریب پرای ساختار دولت بیرون شدند؟ یعنی خیانت رحمانوف از داخل شروع کرد. هومن رئیس واچ هم نوشتگی که امام رحمانوف در سالهای بعد مخالفین سابقش تدریجاً کنار زد و حقوق و آزادی‌های سیاسی و دینی را محدود کرد. HRV مخصوصاً قید کردگی است که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان یعنی یکی از مسئله‌های مهمی که HRV یعنی که در قضیه صلح تاجیکان قید کردگی که حینید وارث اساسی سیاسی اتحاد نیروهای اپوزیسیون تاجیک است. اینا استاد نوری نگفته است، اینا یعنی که رئیس کنونی حزب نهضت نگفته است، اینا یگان نه HRV واقعا اعتراف میکند که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان
وارثی اساسی اتحاد نیروهای اپوزیسیونی یعنی که سابق تاجیکستان بود که طبق سازشنامه سال 1997 با سهم 30% در وظیفه‌های دولتی راه یافته بود. این مسئله اعترافش خیلی که رحمانوف میگه من با حزب تروریستی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان امضای سازشنامه نکردم، من با اتحاد نیروهای مخالفین امضا کردم. اتحاد نیروهای اپوزیسیون تاجیک وارث اساسیش انا همین حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بود، اما توازن تدریجا از بین رفت، خیانت کرده شد به این صلح و هیچ کشوری کفیل صلح هم در این قضیه خیانتی که صورت گرفت گپی و کار نگفتن. شاید حکومت بگه که سازشنامه اجرا شده، دوره گذریش هم انجام شد، اینتگراسیا تمام شد، قوای نیروهای مسلح دیگه سیاستمدارا و همه. اما صرف تنها این نیست که تیرپرانی تمام شد. اوی رحمانوف، اوی افرادی که در سینه میزنید میگه که یعنی که اینتگراسیا تمام شد و همه یعنی که اون چیزی که انجام شد دوره گذریش به انجام رسید. صلح این نیست که فقط در کشور تیر نپرونن، چاپلوس میبرن میگه که ای 5 تا شنبه را مساعد یک شب میبرم میام. صلح انامینه که سبب های جنگ دوباره یعنی که از سر گرفته نشود. وقتی صلح میکنی آرام میشه وضعیت، وقتی یک کار میکنی همون جنگ کینه پیشنه دوباره علنگه میگیره، بار دیگر همون جنگ میشود. صلح اینه که مخالفین میتونستن مخالف بمونن. انا این است یعنی که مسئله صلح. صلح اینه که حزب با انتخابات مبارزه میبرد، نه در محبس. حزب نهضت اسلامی تاجیکستان یعنی که در انتخابات مبارزه میبرد، نه اینکه اعضای ریاست عالی و همه افرادی که در حزب نهضت بودن با تهمت‌های گروه زندانی کرده شوند تا که اونها در زندان از دنیا بگذرند و بر یعنی که معاونای حزب چون استاد سید عمر حسینی و محمد علی حید و یعنی که بزرگانی که هستند بعض حکم‌های ابد اونها را محکوم نمی‌کردند. 9 آگوست سال 2026 سال 2006 استاد نوری میدونیم که ای عالم درگذشت و امروز 20 سال است که استاد نوری زیر خاک قرار دارد. من نمیخواهم رابطه سببی را به دلیل بسازم و بگم که تنها مرگ استاد نوری باعث همه سرکوبی های و زندان کنی ها و فشارهای رحمانوف انجام داد یعنی گشتگی. این من تصدیق نمیتونم کردم، اگر چند یکی از عامل‌های اساسیش هم یعنی که نبودن استاد نوری است که دیگر چشم رحمانوف دود کرده نمیتونه. گپایی که با تنهاگی زدگی یعنی که من یکون کار نمیکنم با باید دنگلوپی و او گپا را تنها استاد نوری میدونست و اعمال رحمانوف میدونست، ولی دیگر افراد زیادی که همراهش بودن چه استاد یعنی که همت زاده بود و افراد دیگری که همراه بودن جلال الدین محمود بود، یعنی که دیگر افراد دیگه که همراه استاد نوری بودن، زبیدالله رازی بود، پدر ما بود، دیگر اونها از دنیا گذشتن رفتن، دیگر هیچ کس نمونده است. افرادی که یعنی که چی وضعیت بود و چی حالت بود. گفتم که در هاسته بودیم وقتی رحمانوف چی آمد پیش استاد نوری آمد، ای که یا سنگ جرشید باور که رحمانوف 4 بار سر خم کرد، سن قفان گرم کرد، رنگی موش بود. حالا میگن ای رحمانوف گرینی یا رحمانوف نو ترسیده رفت، وقتی رنگی موش بود اومدگی بود میدیدیش. حالا گفتی که پاک دیگر تا نالت گرش سگ نمیخواد دیگه تماما هم مرزت کشت کیر کرد و یا که تنها و تنها خودش موندگی دیگه. همین است بدبختی. واقعا ما باید یک واقعیت سیاسی را باید بدونیم که با رفتن استاد نوری یکی از آخرین شخصیت های از صحنه رفت که هم تاریخ جنگ میدونست و هم امضا کننده های صلح میدونست و خودش یکی از امضا کننده های اساسی صلح بود و هم در نزد رحمانوف وزنی مستقیم سیاسی داشت. یگان شک و شبهه نیست که این واقعا میتونیم خلاصه تحلیلی کی بودن استاد نوری را یعنی که معین کنیم. انا همین بود. سال 2015 ضربه حل کننده رحمانوف بر بدنه حزب زد. سال 2015 به تاریخ سیاسی تاجیکستان همچون یک مرحله شدید و رپرسی جدیدی یعنی که تازه وارد عمل و وارد کار شد. در انتخابات ماه مارس سال 2015 حزب نهضت اسلامی بار اولین یعنی که بعد از صلح از پارلمان بیرون کرده شد، در حالی که یعنی که خیلی نتیجه های خوبم به بار آورده بود به مانند سال 2010 یعنی که نتیجه خوب پیروزی را به دست آورده بود. ما صدها نفر شاهدان داریم که چگونه خیانت‌ها صورت گرفت در انتخابات، ولی مهم کار صورت گرفت. 28 آگوست همون سال وزارت عدلیه مقامی یعنی که حزب بیکار کرده فرمان داد که
یعنی که در ماه سپتامبر فعالیت حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، یعنی که آگوست و سپتامبر فعالیتش باید دیگر ختم کرده شود. بعد از حادثه های مسلحانه 4 سپتامبر سال 2015 مقامات تاجیکستان حزب نهضت تاجیکستان و همدستی با گروه عبدالحلیم نظرزاده متهم کردند که معاون وزیر دفاع کشور بود و رهبران حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، یعنی که چیکار کردند همین اتهام کردند، ولی رهبران حزب این اتهام رد کردند. امنیستی اینترنشنال خواهد کرد که نظارت شدید حکومت بر اطلاعاتی، یعنی که دست نخورده، امکان سنجش مستقل روایت رسمی را خیلی محدود کرده بود و هیچ کس نمیگذاشت که در این قضیه یگان تحقیقات دیگری انجام بده، چون تهمت ایراد یعنی که گوسود میگن. 29 سپتامبر سال 2015 دادگاه عالی تاجیکستان حزب نهضت اسلامی تاجیکستان حزب تروریستی و اکستریمیستی اعلام کرده، فعالیتش قطع کرد. یعنی که اگر دقت بتیم در ماه اوگوست فعالیت حزب به یک شکل ممنوعیتی آورد، ولی یک ماه پس اول حادث نمیتونه که همین خیلی نیزش تو بگیره چی کنه، گرفت حادثه حاج حلیمه تشکیل کردن و پس از اون یک ماه گرفتن، یعنی که حزب با تروریستی اتهام کردن رس کردن، در حالی که یک تهمت واهی و دروغی نبود. پس از ممنوع شدن حزب نهضت اسلامی بازداشت‌ها آغاز شدند. امنیستی اینترنشنال میگه حداقل 170 نفر در رابطه با حادثه سپتامبر سال 2015 تعقیب صادق شدند. عیب‌ها و حکم‌های گوناگون، یعنی که دروغ گفته را بر سرشون زدند که نه همه اونها عضو حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بودند. 2 ایون سال 2016 دادگاه عالی 14 راهبر بلندپایه حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در مرافعه پوشیده با سالهای طولانی زندان محکوم کرد. سید عمر حسینی، محمد علی حید و حکم حبسی ابد گرفتن که یعنی واقعا هم یک مسئله خیلی عجیب است. چند نفر دیگر به 28 سال محکوم شدند. امنیستی یعنی که اینترنشنال و هومن رایتس واچ مرافعه را غیر عادلانه و دارای انگیزه سیاسی ارزیابی کردند که در این قضیه باید دیگر همه ملت و مردم آگاه باشند، یعنی بفهمند که قضیه به کدام شکل ادامه پیدا میکند. حتی ادوکات هایی که از بازداشت شدگان حمایت کردند هدف قرار گرفتند. بزرگمیر یارو، جمشید یارو، خوب دیگه دیده استودید که نورالدین محکموف، یعنی که خوب دیگه جمشید به شکل دیگرشون برادر بزرگمیر یارو بود، ولی دو نفر مستقیم همچون بزرگمیر یاروف و یعنی که نورالدین محکموف بعدی بزیمه گرفتن دفاع اعضای حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بازداشت شدند و با زندان‌های و حکم‌های طولانی محکوم به زندان شدند که امنیستی اینترنشنال این حالت بخش از فشار به ادوکاتور ارزیابی کرد و تاجیکستان کشوری است که ادوکات نیاز به ادوکات دارد. در دنیا دیگه این خیلی کشور در یگان جو حتی در موزامبیک و آفریقا هم پیدا نمیکنه، ولی در تاجیکستان ادوکات نیاز به ادوکات دارد. و ادوکات دیوانه نیست که آدم میره که میدونه که بعد حمایت کردن این خدمت میرم با اونم حمایتش کنه، یعنی ادوکات دیگه نیاز به مرگ داره، نیاز به هیچی نداره. پس دیگر مسئله همین است که تنها یعنی که مسئله در اینجا نیست، مسئله آن همین شد که کی حقوق دارد از مخالفان حمایت کند، کی حقوق دارد در برای مرافعه یعنی که سودی دیگه سوال کنه. یگان کس حق نداره. کی حقوق داره که به حکومت راضی نباشد. راضی نیستی ویژت خواهین ملتی. صلحی که رقیب سیاسی را قبول میکرد به نظام تبدیل یافته رقابت تحمل نمیکنه. دقت کنید که کی با این صلح خیانت کرد و کی یعنی که کارهای انجام داد. سال 2016 کنستیتوسیا تغییر داده شد، تشکیل حزب‌های دارای زمینه دینی داشته را منع کرد. این تغییرات راه بازگشت حزب نهضت و سیاست عملا بست و فشار یعنی که با سال 2016 دیگر تمام نشد و ما در خبرگزاری‌های زیادی در هومن رایتس واچ در گزارش که سال 2026 میگه که تاجیکستان وقتی که نگاه کردم به صفحهش میگه تاجیکستان انا همین حال هم با سرکوب مخالفین، روزنامه‌نگاران و جامعه شهروندی این روزها هم روبروست و فشار فرامرزی و یعنی که منتقدان خارج از کشور نیز ادامه کرده ایستاده است. ما میدانیم که حتی رمضان رحیم‌زاده یعنی که به نامه به اتریش و به دیگر کشورها برای بازداشت و استرداد مخالفان سیاسی خودش حتی از دولت‌های اروپایی شرم نکرده به قچه جیبچند بو نمره روان میکنه که اونو باید بیرن مورد قپن روان کنن. انا اینا میگن نمردی. یعنی امروز 20 سال پس از درگذشت استاد نوری مسئله ما تنها یاد بود نیست. مسئله ما نتیجه یک رونده که
به یک وضعیت خیلی بد گرفتار شده است. انا همون را ما داریم با شما صحبت داریم. کجا شدند کفیلان سال؟ من امروز از روسیه میپرسم، از ایران میپرسم، از قزاقستان و قرقیزستان و پاکستان و ازبکستان و ترکمنستان و دیگر شرکت کنندگان روند صلح میپرسم، شما شاهد کدام صلح بودید ای مردم؟ شما صاحب شاهدی چی بودید؟ اگر اساس صلح وارد کردن مخالفین به سیاست بود، وقتی وارث سیاسی آن مخالفان ممنوع شد، شما چیکار کردید؟ شما کفیل صلح بودید؟ آیا گفته که رحمان فهمی کار نکرد؟ اگر حزبی که از سنگر و پارلمان آمده بود داخل سیاست شد، دوباره از صحنه قانونی خارج گردید، مکانیزم کفالت پس کجا شد؟ من نمیگم که نگاه حقوقی هر یک دولت کفیل عهدهدار است که ابدی در این قضیه دخالت کند. متن سازشنامه مکانیزم مانیتورینگ و گروه تماس برای دوره تطبیق صلح پیش بینی میکرد که اگر کار شد در این زمینه باید اینا جمع شوند تا اینکه اختلافی با وجود آمده را از بین ببرند. اما از نگاه سیاسی و اخلاقی سوال باقی میماند. چرا کشورهایی که تجربه صلح تاجیکستان زمانی که همچون نمونه یعنی که ستایش میکردن این صلح همتون دارد و این صلح در جهان بی‌نظیر است، هنگام از بین رفتن گوناگون اندیشی سیاسی یعنی که ناتوان برمدن رنگ عروس و خلق کردن شیشتن، چی معنی داره این کار؟ یعنی پس دیگه کفالت شما یعنی که یگان ارزش نداره، یک فرخکی به معنی یک پدگوزنی که کفالت هم ایران و کفالت هم یعنی خب که قزاقستان و قرقیزستان اینا رو دیگه نمیگیم، ولی واقعا هم کفیل یک از افراد کفیل صلح ایران و پاکستان بودن. پس کجا شدن؟ روندهای سازشنامه صلح هم در تهران بود هم در اسلام آباد گذشته بود، اگرچند در اشخابات گذشته بود، در ازبکستان بود، در ترکمنستان بود، در قرقیزستان، در ازبکستان، ترکمنستان یعنی گذشته بود. درست حتی سفرم به المعطا داشتن. یعنی ولی کجا شدن همین کفالت شما؟ یعنی پس فهمیده شد که یگان گپتون ارزش نداره. من همین است چیزی که باید امروز ما و شما بررسی کنیم. تجربه نادری که میتونید برای منطقه نمونه باشه، صلح تاجیکستان یک خصوصیت بسیار مهم داشت. نیروی اسلامی مسلحه و حزب قانونی سیاسی تبدیل دادن که این یک یعنی که مسئله عادی نیست. این برای یعنی منطقه که بعدتر به رادیکالیسم و تروریسم روبرو شد و تجربه بسیار مهم بود. اگر همین تجربه یعنی که آرامانه یعنی که حل میشد، ولی با نکردن، نه کفیلان صلح کار کردن و نه رحمان با وعده‌اش وفا کرد. به جوانان گفته میشد که اگر به حکومت مخالفت داری سلاح نگیر، حزب ساز، در انتخابات اشتراک کن، با پارلمان رو. ولی امروز میگن دیگه وقتی که با حکومت مخالفت داری دیگه یعنی که حزب نساز، یگان کار سیاسی نکن، پس فقط یعنی که خیلی دیگه اوش نمیگم خودتون فهمیدی. وقتی که راه کار سیاسی را مبارزه را از بین میبری، پس دیگه مبارزه های دیگه صورت میگیرن. پس دیگه باید گریه نکنه رحمانوف که رادیکالیسم بسیار شده است و فلان بسیار شده است، ای بسیار شده است. نه، یک گپ دروغ است. واقعا اینا باید با یعنی که فکرش داشته باشه رحمانوف، یعنی همین پیام میتواند صدها برابر از هر برنامه مبارزه با اکستریمیسم مؤثر باشد، یعنی که منفعت داره. اما وقتی همان حزب قانونی بسته می شود و رهبرانش زندانی می شوند، پیامی برعکس به وجود می آید. دیگر جوانان و مردم باوری و اطمینان به رحمانوف و حکومت او و نظام او ندارند. انا همین است خطر. من نمیگم که ممنوع کردن حزب نهضت اسلامی تاجیکستان خود به خود کسی را تروریست میکند. نه، این رابطه سببی را به تحقیق اثبات کردن ممکن نیست، یک چیزی تهمت و دروغه. اما تجربه جهانی نشان داد که بستن فضای سیاسی امکان اشتراک آسایشته را کم میکند. حتی در گزارش های هومن رایتس واچ وقتی که میخوانیم در سال 2016 هشدار داده بود که سرکوبی همه شکل های سیاسی اسلامی میتواند زمینه جلبی افراد به ایدئولوژی های افراطی را در منطقه و در کشور بیشتر کنه. اما رحمان گوش نکرد و نتیجهش یعنی که برای سالهای طولانی باقی میماند و یک وقتی که این مسئله بروز میکنه که دیگه سر رحمان فیگان صابون نمیشود. استاد نوری از خودش چی میراث گذاشت؟ ما البته میراث او را در سه جمله میبینیم. اول اینکه با دشمن هم میتوان سر میز مذاکره نشست، این میراث استاد نوری. دوم میراث استاد نوری اگر ما یعنی که دقت کنیم به میراث‌های استاد نوری، صلح حقیقی غلبه یک طرف نیست، یعنی که همزیستی تعایشی یعنی که بین طرف ها هست. این دوم میراث استاد نوری اگر بگیم.
سوم میراث استاد نوری مخالف دشمن دولت نیست. از مخالفان دشمن دولت نسازید. دشمنان صنفی تو نه، مخالفان صنفی تو نه، دشمن دولت و ملت نسازید. این یکی از میراث های استاد نوری بود که برای ما از خودش بجا گذاشت و رفت. انا همین 3 درس امروز برای تاجیکستان از هر وقت دیگر خیلی مهمند که اینا از عملکردهای استاد نوری در کارهاش و در درسهاش و در گفتارهاش ما بارها شنیدیم و از اون یعنی که خاطره داریم. استاد نوری یعنی که کامل نبود، یگان سیاستمداری یعنی که نمیتونیم در دنیا بگیم که انسان یگان کس کامله. ولی استاد نوری هم یک یعنی که نمیتونیم بگیم که دیگه که تمام، یعنی یک انسان کاملی که فکر داریم. هیچ کس ما یگان تمام کامل نیستیم و کامل بودن نمیتونیم. ولی استاد نوری یک نماد و مرد و ابرمردی بود که واقعا به قولش وفا کرد و تا آخر مردانه ایستاد. یگان سیاستمدار ما کامل گفتن نمیتونیم. درباره نقش مخالفین در جنگ، خطایی‌های آنها و مسئولیت هر دو طرف نزاع باید تاریخ شناسان آزادانه یعنی که همه را بحث کنند. اما استاد نوری قاتل نبود، استاد نوری آدمکش نبود، استاد نوری خشین نبود. استاد نوری هیچ وقت، من خودم در حالت‌های گوناگونی که اینجا نمیتونم بگم، یعنی که استاد نوری را وضعیت و دلش و چگونه شخصیت بودنش خوب میدونم. اما یک چیز از او گرفتن دشواره. او در لحظه تاریخی از ادامه جنگ به سال گذشت و برای وارد کردن مخالفین به نظام قانونی سیاسی هم سهمی بزرگ و بسازا گذاشت. انا همین نقش در اسناد سازمان ملل متحد و تاریخ کمیسیون آشتی ملی تا امروز مثبت است و هر کس میتواند که اون بخواند و بفهمد. و امروز 20 سال از وفات استاد نوری گذشت. اما تاجیکستان امروز پارلمان ندارد که در آن هنیت همچون اپوزیسیون قانونی شدگی باشد. راهبران سابق هنیت در زندان یا مهاجرتند. مخالفان سیاسی اساساً بیرون از کشور فعالیت دارند. یعنی اچروی در سال 2026 وقتی که نظر کردن به همون یعنی که اون چیزی که تحلیل کرده است در قضیه تاجیکستان، میگه فشار به منتقدان و جامعه شهروندی در تاجیکستان ادامه دارد و هیچ کمی نشده است. یعنی سال 2026 ادامه دارد و خیلی که بود به همون شکل قوی ادامه دارد. پس سوالی برنامه‌ای که امروز برای شما گذاشتیم انا همین است که آیا ما تنها یک شخص از دست دادیم یا با او یک توازن سیاسی، یک فرهنگ مذاکره و یک امکانیت تاریخی را هم از دست دادیم با دست دادن استاد نوری. خب اینا باید هر یک محققا خودشان بستن فکر کنن که یعنی که تنها یعنی که وفات استاد نوری یعنی که مسموم کردن و کشته شدن یا که زهر دادن و به همون شکل در سن 59 سالگی از دنیا گذشتن استاد نوری یعنی که چی بود؟ یعنی که وقتی ما استاد نوری از دست دادیم یک توازن سیاسی، یک فرهنگ مذاکره و یک امکانیت تاریخی را از دست داد این ملت. سخن مستقیم به امام علی رحمانوف. دیگر همین میگم که جناب امام علی رحمانوف، شما و استاد نوری در یک میز شیشتید، شما با او دست دادید، شما سند امضا کردید، جهان در این کار شما شاهد بود، سازمان ملل متحد شاهد بود، کشورهای کفیل شاهد بودند که انا همونها صلح تنها به خاطر کاری که انجام داده که با مخالفین یعنی که سلاح بگذارند، بعد وقت ضعیف شد از صحنه پاک کردن فکر کردگی بوده که تو با مخالفا امضای سازشنامه صلح میکنی، وقت سلاح بگذارن، بعد از سلاح گذاشتن وقت ضعیف شدنشون اونها را از صحنه سیاسی پاک میکنی. مقصد هنگام امضای سازشنامه صلح همین بود. معنای صلح این نبود که تاجیک همچون رقیب سیاسی باید قبول کنه. اگر امروز رقیب شما یا زندانی است یا در خارج است یا حزبش ممنوع است، پس از روح آن صلح چی باقی مانده؟ امام رحمانوف یک بار امیر ایخداد نمیپرسی، شرم نمیکنی که خود اساسگذاری یعنی که چی نداره صلح تاجیکستان مونده، اساسگذار صلح یعنی که اساسگذار صلحش خیلی اساسگذار صلحی که یعنی که رقیبش تو در زندانه یا در خارجه و حزبش ممنوعه، پس از روح همون صلحی که از روح اساسگذار صلحی که خطرنام مونده چی باقی موندگیه دیگه؟ شاید شما تونستید که حزب نهضت اسلامی را از فهرست حزب‌های تاجیکستان پاک کنید، اما نمیتونید نام استاد نوری را از سند 27 ایون سال 1997 پاک بکنی. نمیتونید تاریخ از نو امضا مونی امام رحمانوف. نمیتونی با سازمان ملل بگوی که همون روز تنها یک نفر خودم با خودم صلح کردگی بودم، امضا کردگی بودم. این گپ تو گفته نمیتونی. در همون سند دو امضا وجود داره، یکی امضای تو بود رحمانوف و دیگری امضای استاد نوری که واقعا هم باید اینا خوب بفهمی. امروز ما برای
استاد نوری تنها دعا نمیکنیم، ما از تاریخ درس میگیریم. 20 سال به استاد نوری گذشت، اما سوالی که او به زندگی سیاسیش، یعنی که اون چیزی که انجام داد چی بود و زندگی سیاسی استاد نوری و مکتب باقی مانده استاد نوری تا به امروز زنده است. تاجیکستان برای هم است یا برای یک گروه؟ سوالی که باید هر یک کس بفهمه و بپرسه. آیا تاجیک میتواند مخالف پرزیدنت باشد و همزمان فرزند صادق وطن بماند؟ اگر جواب بله باشد، راه استاد نوری راه مذاکره و رقابت سیاسی پس هنوز زنده است. اگر جواب نباشد، پس ما از فاجعه سالهای 1990 که گذشته بود درس اساسی را نگرفتیم. استاد نوری رفت، اما صلح نباید با او هم میرفت. وقتی استاد نوری رفت، صلح استاد نوری هم با استاد نوری رفت. صلح تنها خاموشی سلاح نیست. صلح حقوقی سخن گفتن انسان و ابراز نظر و اندیشه های سالم یک شهروند آزاد و آزاده است. صلح حق مخالف بودن نیست. صلح این است که رقیب سیاسی زندانی باید نشود و صلح این است که هیچ حاکم خودش بالاتر از عهد و پیمانی که پیش ملت و مردمش بسته است، یعنی که بالاتر نداند. انا همینه، یعنی که باید هر یک نفر بداند و خاصتا خودی، یعنی که امام رحمان. الله استاد سیدالله نوری را رحمت و مغفرت حق کنه و الله سبحانه و تعالی تاجیکستان از تکرار جنگ و کینه و استبداد که فعلا در کمین ها منتظر چونین حلنگه ها هست حفظ کند. واقعا تا اینجا آنچه که گفتیم از یعنی که نقشی استاد نوری و در مسائل و کارهایی که استاد نوری در تاریخ تاجیکستان نوین انجام داد گفتیم. و میدونید که سیاست خودش یک ریا هست. ریا به شکلی که بعضی از کارهایی که انسان انجام میدهد باید همیشه یعنی که بگد که چی کارهایی را مثلا انجام دادگی است. ما یعنی که نقش اصلاح در معرفی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و حفظ یعنی که خاطره های مبارزه، همین میتونیم بگیم که یکی مسئله مهمی که باید یعنی که هر یک بیننده تاجیک باید بداند. وقتی بعد از سال 2015 حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در داخل کشور ممنوع گشت، رهبران و فعالان حزب بازداشت شدند، زندانی شدند، مجبور به مهاجرت شدند. مسئله تنها از بین بردن یک تشکیلات سیاسی نبود. حکومت تلاش کرد نام، تاریخ، خدمت و نقش حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در صلح تاجیکان از فضای جمعیتی بیرون کنه و شکل وانمود کنه که چنین حزب اصلا وجود نداشت. ممنوع شدن حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در سال 2015 و حکم‌های سنگین علیه رهبران همو از جانب سازمان‌های بین المللی حقوق بشر به طور آشکارا ثبت شد و این چنین همه تنقیدش کردن که از در همین شرایطی و ازمین پایگاه اصلاح و یکی از منبرهای تبدیل یافتی نام حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، تاریخ تأسیس و مبارزه اون، سهم رهبراش در سال و سرنوشت اعضای زندانی مهاجرش پیوسته مطرح کرده برای ملت و مردم بازگو کرد. ما همین کار یک روز یک ماه انجام ندادیم. همه ملت و مردم و الله شاهد این وضعیتند. سالها انجام دادیم از روی حسابهایی که یعنی که ما حساب به حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و تاریخ اون رهبران، فعالان، محبوسان و مهاجران و فعالیت سیاسی و سرنوشت بعدی ممنوعیت که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در داخل کشور بود بخشیدگی است. غیر از این در بیش از 360 برنامه تحلیلی مسئله مربوط به حزب نهضت اسلامی تاجیکستان از نقش استاد نوری و سازشنامه صلح گرفته تا کمیسیون آشتی ملی و سهم 30% مخالفان در ساختار دولتی تاجیکستان و انتخاب تمام صدا نیست. یعنی باید همه بفهمند، باید ملت از این آگاه باشد که یعنی که پایگاه اصلاح غیر از این که 188 برنامه مخصوص در مورد حزب نهضت اسلامی تاجیکستان داشت، این چنین 360 برنامه تحلیلی مسئله هایی که نمیدونم صدای من تماما
یعنی 188 برنامه که در مورد حزب نهضت اسلامی تاجیکستان صورت گرفت و 360 برنامه های تحلیلی که ما انجام دادیم که در مسئله های مربوط به حزب نهضت اسلامی تاجیکستان از نقش استاد سید عبدالله نوری و سازشنامه صلح گرفته تا کمیسیون رشدی ملی، سهم 30% مخالفان ساختار دولتی، انتخابات ها، سرکوب سالهای 2015، زندانی شدن راهبران، وضع اعضای مهاجر حزب نهضت اسلامی تاجیکستان به طور جداگانه یا در دایره موضوعهای وسیعتر سیاسی، یعنی مورد بحث در برنامه‌های گوناگون و مطالب اصلاح یعنی که صورت گرفته است. یعنی اگر این دو رقم تنها جمع کنیم سخن از بیش از 548 برنامه و بحث تلویزیونی های تحلیلی می رود که در همونها حزب نهضت اسلامی تاجیکستان یا موضوع های کلیدی مربوط به همون جای داشتند که 188 برنامه پلوسی 360 548 برنامه. اما این رقم باید حد پایانی بدانیم، زیرا برنامه های دیگری نیز بودند که در داخل همینها به تاریخ حزب اشاره شده است، ولی همچون برنامه های مخصوص حزب نهضت اسلامی هم تا جای ما حسابشان نکردیم. چرا این کار برای ما در آغازی که آمده مهم بود؟ زیرا بعد از ممنوع شدن حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در داخل تاجیکستان، امکان شدن طرف دیگری قضیه تقریبا از بین رفتگی بود که یعنی که دیگر به شکل باید که کاملا یعنی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان گویا اینکه محو شده است و نابود است و همچون یک یعنی که با اتهامات دروغ و بافته که انجام داده بودن به خاطر بدنام کردن که الحمدلله ما توانستیم کار انجام دهیم که آن یعنی که به رای حفاظت از ارزش های والای مکتبی با جا گذاشته استاد سید عبدالله نوری یعنی که انجام دادیم. تلویزیون دولتی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان را از دیدگاه حکومت یعنی که اصلاح معرفی میکرد. رهبران زندانیش امکان حضور در افیر نداشتند. بسیاری از فعالان حزب در خارج قرار گرفتند. در همین شرایط وظیفه رسانه مستقل آن همین بود که حداقل ارشیو خاطره سیاسی را زنده نگاه داشته است. ما در اصلاح گفتیم حزب نهضت اسلامی تاجیکستان تنها سال 2015 نیست. حزب نهضت اسلامی تاجیکستان تنها اتهام تروریسم نیست. پیش از سال 2015 10 ساله ها حزب نهضت اسلامی مکتب با جا گذاشته استاد سید عبدالله نوری وجود دارد. زندان استاد نوری در دوره شوروی وجود دارد. مبارزه های سالهای پیش از استقلال وجود دارد. جنگ شهروندی وجود دارد. مذاکرات طولانی وجود دارد. 27 ایون سال 1997 وجود دارد. امضای استاد سید عبدالله نوری و امام علی رحمانوف وجود دارد. کمیسیون رشدی ملی وجود دارد. وارد شدن مخالفین به ساختارهای دولتی وجود دارد. از آنجا رانده شدن، کیدت کردن، قتل کردن، خیانت کردن هم وجود دارد. و سالهای فعالیت قانونی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در تاجیکستان وجود دارد. هیچ حکومت حق ندارد که همه این تاریخ بگیرد از سال 2015 بگه که انا سال 2015 چیزی از نهضت همی است. یعنی انا همینه اصلاح با شکل خودش یعنی که شکل شیوه برنامه های مخصوص خودش برای ملت و مردم طول این سالها از سال 2018 تا سال 2015 برای ملت و مردم تقدیم کرد. اصلاح و حینیتی مهاجر اگر ما بستیم فکر کنیم یعنی که نهضت هجرت شد و در وقت هجرت پس از هجرت یعنی که شبکه با نام اصلاح سال 2017 ارز هستی کرد. بعد از سرکوبی سال 2015 یک بخش بزرگ فعالان حینیت به خارج رفتند که برای همه یعنی که پوشیدن است. در آن همین مرحله مسئله دیگر پیش می آمد که آیا حزب در مهاجرت از خاطری جامعه محو می شود یا اینکه می تواند صدای خودش نگه بدارد. پس اصلاح در این دوره برای اعضا و جانبداران مهاجر تنها یک سامانه خبری نبود و منبری بود که در همون از محبوسان سیاسی گفته شد، از خانواده های آنها گفته شد، از راهبران مهاجر پرسیده شد و تنقیدهای داخلی حزب همه یعنی که در آن داخل کرده شد. تاریخی
یعنی که قرارهای درست و نادرست حزب نهضت اسلامی تاجیکستان یعنی که مورد بررسی گشتن و مهمتر از همه پیوند نسل نو مهاجر به تاریخ سیاسی سالهای 1990 و سال 1997 کنده نشد. معرفی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان معنی آن را نداشت که هر کار حزب درست بگیم. ما بارها خطاهای رهبریت حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و تصمیم‌های سیاسی همو را مورد انتقاد قرار دادیم. برای اینکه رسانه اگر تنها مدح کنه و چاپلوسی کنه دیگه او رسانه شده نمیتوند. اما بین تنقید هینید و پاک کردن هینید از تاریخ فرق کلان وجود دارد. یکی تنقید سازنده است، یکی محوی کاملی محو است. پس تنقید از محوی فیزیکی یا که محوی یعنی که وجود کلمه فرقیت کلان باید بگذاریم. ما با دومی مخالف بودیم که یعنی که باید که حینیت از تاریخ مثلا محو کنن یا که از بین برن. چرا حفظ این ارشیو برای آینده خیلی مهم بود. امروز یعنی که برای چی ممکن است سوال بکنید که حفظ این ارشیو برای آینده چی مهمیت دارد؟ برای چی که میگوش که مهم بود؟ امروز ممکن است که کسی بگه این همه برنامه ها برای چی؟ جوابش بعد 10 یا 20 سال دیگر بیننده گرامی روشن‌تر می شود. وقتی میگیم ما برنامه های انجام میدیم هم توسط نوشتن یا اینکه توسط سایت پایگاه اصلاح نشر می شوند، انا همونها مال تاریخ اند و برای محققان آینده یک یعنی که دلیل ها و یک مدارک یعنی که باقی خواهد موند. تاریخ از ارشیو ساخته می شود، از نوارها، از مصاحبه ها، از شهادت زندانی ها، از سخنهای مهاجر، از بیانیه هایی که همون روز دادگی بدیم، از بحث هایی که حکومت یعنی که میخواست یعنی که انجام میداد و ما هم انجام میدادیم. فردا محققی که میآید بفهمه که چرا صلح تاجیکان تدریجا یعنی که به مرور زمان از نظام تقسیم قدرت به نظام یک مرکزی تبدیل یافت. چرا این به این صلح خیانت شد؟ باید منبع دیگری غیر از تلویزیون دولتی تاجیکستان هم داشته باشد که بیش از 188 برنامه مخصوص و بیش از 360 برنامه تحلیلی اصلاح هم انا همینجا اهمیتی خودشه برای انا همان محقق آینده ملت بعد قدر پیدا خواهد کرد. آنها تنها افیر نبودند، آنها ارشیو یک دوره بودند. ما چیکار کردیم؟ ما کوشش کردیم نام محبوس فراموش نشود، کوشش کردیم فرزندی امروز بداند که استاد سید عبدالله نوری کی بود، بداند که محمد شریف مندازه کی بود، بداند که سازشنامه صلح چی بود، بداند که چرا مخالفین 30% وظیفه‌های دولتی را گرفتن و علت و سببش چی بود، بداند که چرا استاد نوری سلاح بر زمین گذاشت، بداند که چرا استاد نوری در میز مذاکره با یعنی که امام رحمانوف نشست، بدانند که چرا حزب نهضت اسلامی بعد جنگ قانونی شد و باید بدانند که چگونه این حزب بعد قریب 2 دهه فعالیت قانونی که کار انجام داد در سال 2015 یعنی که ممنوع گردید. این است نقش مطبوعات. حکومت میتواند حزب ببندد، دفتر ببندد، روزنامه را ببندد، آدما را زندانی کند، اما اگر ارشیو زنده باشد تاریخ دیگر زندانی کردن نمیتواند، تاریخ آتش زدن نمیتواند. از همین جایی که من امروز با اطمینان میگویم که اصلاح در سالهای مهاجرت حزب نهضت اسلامی تاجیکستان تنها خبررسان نبود، یکی از منبرهای اساسی حفظ معرفی تاریخ سیاسی این جریان برای نسل بعدی الحمدلله که تا جای خدمات خودش را انجام داد و این کار تا سال 2025 با صدها برنامه نیز ادامه پیدا کرد. استاد نوری 20 سال پیش از عالم رفت، بسیاری از همصفانش زندانی، پراکنده، مهاجر شدند، اما اگر نام آنها، سخن آنها و حجتهای آن دوره نگاه داشته شوند یک چیز را هیچ کس گرفته نمیتواند. حق ملت برای دانستن تاریخ خودش هیچ احد و هیچ نفر نمیتواند که از ما و شما به شکل بگیرد و از ما اون دور پرتاید. چرا؟ چون اون تاریخ ماست، اون عملکردهایی که بزرگان ما انجام دادند اونها مسائل هستند که باید هر یک نفر آینده این ملت برای خود در آینده یعنی که نزدیک اگر بعد از سر ما اون باید بداند که چگونه کارهای انجام دادند و کیها در این مسائل نقش های مهمی داشتند. اگر چنده که همتون میدونید این مسئله را، ولی باید بازم من به شکل براتون بگم تا اینکه بفهمید که کارهایی که اصلاح انجام داد این کارها کارهای عادی نبودند و کارهایی بودند که 24
ساعت در خدمت این ملت و این مردم و تاریخی که استاد سید عبدالله نوری و حزبی که استاد سید عبدالله نوری تأسیس گذاشته بود تا جایی که توانستیم نقش ایمانی خود را انجام دادیم. خوب استاد سید عبدالله نوری را رحمت حق و شایسته جنت گردانده باشد و استاد سید عبدالله نوری نه این که به مانند بعضیا که استاد میگن و درس نگرفته باشند، الحمدلله از آغاز یعنی که روزی که به دنیا آمدم در عقیقه من استاد سید عبدالله نوری اشتراک داشت و در تسمیه و نامگذاری و این چنین تتلمذی که من یعنی که درس هم در پیش استاد سید عبدالله نوری درس خواندم، درس گرفتم. یعنی که اگر چنده که تنها استاد سید عبدالله نوری در درس دادنشون که خانه ما بسیار می اومدن می رفتن و علمای زیادی که بودن و استاد سید عبدالله نوری یعنی که در وقت‌های درسی که داشتند درس می گرفتم از استاد سید عبدالله نوری. منظورم این که استاد سید عبدالله نوری مثلا در 2 روز می اومدن یا اینکه بعضی وقتا ماه میشد که هر روز پای در پای می اومدن به خانه، یا اینکه به شکلی بود که 3 روز یک بار می اومدن. ولی دیگر افرادی هم بودند که پدرم و دیگر افراد که مثلا می اومدن میشتن در خانه صحبت ها میکردن در سالهای اتحاد شوروی و یعنی که پس از یعنی که اون هم که بود بیشتر بود، ولی یعنی که از سال مثلا که من خود یاد دارم آمدن استاد نوری در خانه یعنی که همیشگی بودن و می اومدن میشتن صحبت میکردن، جلسه ها میگذروندن، درس های خودشون میگذروندن و در اونجا من یعنی که الحمدلله چند کتاب در نزد استاد سید عبدالله نوری چون مختصر هدایت الناشئین خواندم، مبادئ الاسلام خواندم، مبدأ القرائت یعنی که دویم قسمش در نزد استاد درس گرفتم. خب شرح خایه خواندم، بعضی همینا دروس النحویه یک یعنی که دروس النحویه بود با فکرم که دروس النحویه را نیم شد در پیش استاد نوری یعنی که گذاشته بودم، صرفم یک کمی یعنی که درس گرفته بودم. یعنی این چیزایی بودن که ما الحمدلله تتلمذ و اون چیزی که از وجود هستی خود استاد نوری یعنی که منفعت هایی که باید میگرفتیم الحمدلله بودیم و یعنی که الحمدلله میتونیم بگیم شاگردی استاد نوری در تحصیلات علمیه که بود الحمدلله تا جای انجام دادیم. و پروتکلات یهود بود به فکرم 12 پروتکلات اونم در پیش استاد خوانده بودیم و الرجال حول الرسول بود که بعدم دوملا ایومدین ترجمهش کردن، اینم خوانده بودیم. و یک تفسیرم در نزد استاد نوری اخیر یعنی که درس شروع کرده بودم، یعنی که همه بسیار مثلا اشتراک میکردیم در اون. یک تفسیر خیلی عجیب بود، نه این بغوی و این اونه، یعنی یک تفسیر دیودم میانمش ولی یعنی که 5 مجلد بود با فیرم 7 بار هم از اون تفسیر یک جویا که عدد زیادی یعنی که برادرها بودن که اونم خوانده بودیم. این هم چیزایی که یعنی که در حیات ما گذشته است و الحمدلله کاری که توانستیم به خاطر ماندگار بودن مکتب استاد سید عبدالله نوری الحمدلله خدمات خودمون آنچه که تونستیم بدون یعنی هیچ رشوگی، بدون هیچ یعنی که طلب چیزی انجام دادیم که الله از ما اینا قبول کرده باشد. چرا؟ چون که وظیفه ما یعنی که به یادگار ماندن آن چیزی که از استاد سید عبدالله نوری بود برای آیندگان و برای افرادی که بتونند برای خودشون چیزی را بگیرند الحمدلله که انجام دادیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، این بود آن چیزی که در مورد استاد سید عبدالله نوری گفتیم و البته بار دیگر میگیم بعضی افراد حتی استالین بینه که لنین خودش کشتگیه. استالین لنین خودش کشتگیه، معلومه که گده یگان گپی دیگه نیست و افراد دیگری هم زیاد کشتگیه، ولی تا آخری یعنی که حکومت داریشه لنین در پشتش زدگی بوده. مردم هم میگفت که زلالین بعد از اون استالین، اول او را میگفت بعد زخدشه. ولی حالا بعضی افرادی هستن که دیگه او بودگی پیشنه را تماما اهمیت نمیتن، یعنی حاضی منم میگه پیش رفته است، در حالی که تاریخ اگر از اون گذشته تو معین نباشد پس حاضره تو به هیچ کس لازم نیست
محمد اقبال امروز اگر گذشتهش معین باشد و افرادی که با او بودند، یعنی که هستند یا اینکه بودند، اونها اگر به شرط زنده کرده شوند، پس محمد اقبال قدر اند ارزشش بیشتر می شود. اگر اون کسایی که قبل از او بودند، یعنی کی بودن محمد اقبال و از چگونه پیدا شدنش معین و آشکار نباشد، پس محمد اقبال هیچ ارزشی نمیتونه داشته برای جوان آینده. جوان امروزه میتواند گذشته محمد اقبال با اون بزرگایی که در پشتش بودن میتواند بشناسد که از گذشته از محمد اقبال کی بود و امروز محمد اقبال کی است و پس از محمد اقبال کسی میآید. یعنی انا همین خیلی ارج گذاشتن افراد گذشته یک قدر برای هر نفری که در هر حرکت و حزبی میتواند که باشد برای او اجر بگذارد. ولی اگر بگویی که تنها منم کورت لیچنس خود فقط انجام بدی، پس انشاءالله از همون نفر خودشم هیچی باقی نمیمونه. چرا؟ چون که یعنی که از هیچ زی بحر هیچ بر هیچ نباید آدم بپیچه. وقتی که یعنی که کاری که انجام داده کم تدین و تدان، هر کاری که انسان انجام بدهد همون کار حتما پاداش خواهد گرفت. خوب، امیدوارم که انشاءالله فهمیده شد و هدف و منظور رسید. و بیننده عزیز و گرامی، الحمدلله کارهای ما را دیده استودید که چنانه که در اصلاح میدیا، یعنی کارهامون به همون شکل خوب الحمدلله که یعنی که رفته ایستادن و این رفتن کارها بار دیگر به همون وضعیت و حالتی که الحمدلله ما یعنی که کارهایی که انجام داده ایستیم، این با برکت و همکاری ملت و مردم است که تا جای توانستیم و تا جای میتونیم کارهامون انشاءالله انجام داده ایستیم. و برادرانی که در یعنی که قضیه اصلاح این کمک هایی که انجام دادن الله حفظون کند. یعنی که فعلا یکون تغییرات در عدد عمومی کل با وجود نآمده است، همون شکلی که بود، همون 25 نفر و همون یعنی که 19 نفرمون 20 نفر، یعنی که اینا یک قسمش اول آمده بود، بعد از اون با یک قسم دیگه یعنی که رسید که عدد 19 نفره به 20 نفر یعنی که تبدیل شد. یعنی در عموم تغییرات کلی با وجود نآمده است و از اون عدد و مبلغی که گفتگی بودیم 1250 که ما گفتگی بودیم همگی یعنی که 250 در اون علاوه شد و عدد مبلغ باقی ماندگی 1000 یورو باقی مانده است که یعنی که ما باید گفتیم که تا دهم و تا بیستم و تا سیوم باید به سه شکل یعنی که مبلغ یعنی که برادری که باید حقوق یعنی که کارش بگیرد 1200 سوم با اون باید پرداخت شود و امروز و فردا باید حتما ما یعنی که مبلغ بخش اولش روان کنیم. خب برادرانی که از امریکا الله برکتشون بتید 200 سوم و یک برادر خوجندی که از نماینده برادران خوجندی 50 یورو بود 250 یورو یعنی که حتما روان شد که همین ها را برای همون میگم که 200 و یعنی که 50 250ش یعنی که هست برای ارسال معاش و مبلغ باقی موندهش که باید ارسال شود. اونا یعنی که باید ما کوشش کنیم در طول همین یعنی که چند روز یعنی که تا فردا ما باید یک قسمش روان کنیم و با تا 20 یک قسم دیگه و تا نهایت ما یعنی که همش اگر که بتونیم همش یک بار روان کنیم باز میموند کارمون با ماه آینده ماه سپتامبر. ولی اگر که امکان نداشته باشیم مگرم یعنی به همین شکل یعنی کارمون انجام بدیم. خوب بیننده عزیز گرامی، انا این بود وضعیت و حالتی که ما تا امروز گفتیم و امیدواریم که انشاءالله در حالت و وضعیت های گوناگون دیگر انشاءالله که کارمون انجام میتیم و این دلالت بر یعنی که حالت و وضعیت عمومی مبارزه انشاءالله که میکنند. خب ما فعلا در وضعیت و حالت برادرانی که در داخل هستند یعنی خوب البته من پیام های خودمون گذاشتم دیگر دوباره پیامی در اون مورد برادرانی که در داخل هستند البته نمیگذارم، تنها یعنی که همون پیامی که روان کرده شد توسط همون پیام انشاءالله که باید تماس های خودشون خود خواه بگیرد. یعنی این وضعیت و حالت فعلا که به وجود آمده است باید در منطقه های یعنی که 4 و 5 باید کارهامون با قوت ترک انجام بدیم. پس برادرانی که در مناطق 4 و 5 قرار دارند باید یعنی که تماسشون برقرار کنند. چرا
دیگر منطقه ها برقرار است. منطقه های 4 و 5 منطقه ها رو ما خودمون نام گذاشتگیم تا اینکه یعنی که اینو نفهمن که چی گپ است. پس مناطق ما 4 و 5 نامی که گذاشتگیم، یعنی که منطقه ها باید خودشون بفهمن که کجا را در نظر دارم، باید در تماس باشن تا همون وعده و گپی که گفتگی بودیم باید انشاءالله که یعنی که کار انجام شدن بگیرد. پس این وضعیت و این حالت یعنی که نظر به همون وضعیت و حالتی که در کشور است انشاءالله که باید صورت بگیرد. خب برشوی که در روسیه هستید، وضعیت روسیه پس از سپتامبر همین سال رو به بدی میارد و اون رو به بدی آوردنش که انتخابات پارلمانی روسیه ماه سپتامبر که به پایان رسید و نتیجهش معلوم است که حزب پوتین میبره و بازم اگر ادامه دادن ادامه همون جنگ همون کارها هست و بازم همون شروع می شود به یعنی که جمع کردن سرباز و برای یعنی که روان کردن به جنگ اوکراین که این خودش همون حالت بازگو کننده است. و ما دیده ایستادیم که در روسیه بچه‌هایی که در زندان ها هستند چخیلی که با از مسئله فیردوسی پنجی یعنی که بر قضیه های دیگری که بیان شده بود تا همتون فهمیدید، دیگر رادیوها این مسئله را گفته بودن و البته بسیاری از کارهای هست که ما یعنی که صحبت کردیم. خب ما نمیخوایم دیگر بیشتر صحبت کنیم چون ممکن است که راه آزادی برادران در همون شکل وجود دارد. اما دیگر این مسئله را بیشتر شرح زیاد نمیتیم، ولی هم خاطر میگیم که ممکن در برنامه نامه ها یگان خیلی اشاره شود برای بعضی افرادی که کاری که انجام دادن در مسئله اوکراین و روسیه. همین قدر باید بدانند که در روسیه بچهای تاکسی کار میکنن، در تاکسی هاشون میپرتوین و میان میقپنش، میگه که میریم عدل میگیرن میبرند، میگه اگر بخوای 10 سال میشنی، اگر نخوای کنترکت بره. خلاص کنترکت میکنه میروم میکشنش در اوجه تمام. انا همین خیلی به همون خاطر روسیه فعلا جای امن برای هیچ نفر از شما نیست و هیچ نفر از ما نیست. تنها و تنها باید ما چکو کنیم، تنها و تنها باید ما آگاهی و وعی سیاسی رو از دست ندیم. چرا؟ چون اگر ما فعلا امروز فکر نداشته باشیم پس فردا دیگر فکر کردن نمیتونیم. وقتی مرغ در درون دیگ زد دیگر فکر کردن هم فایده نداره. برای که در درون دیگ نجوشی قبل از در درون دیگ زدن باید فکر کنیم. خب بچه‌هایی که پاسپورت روسی دارن یعنی که میتونن آزادانه با یعنی که تماس بگیرن، میگیم که کشورهای زیادی وجود دارد که میتونن پرواز کنن برون با غیر روسیه پرواز میکنن، اول با دیگه کشورها، بعد از اونجا یعنی که با اون کشورها میرون و لااقل زنده خواهند ماند تا همون یعنی که تمام شدن همون یعنی که حالت و جنگی که در اوکراین قرار دارد. من بخاطر خطانه نکشه برای پل خطانه حرام نکشید و یعنی که این کاری که شما انجام میتید یک کار کاملا غلط است. خطانه با از بحر هیچ زی بحر هیچ بر هیچ نباید یعنی که دور بزنید. خطانه در این قضیه یعنی که پرابلم و مشکلات بسازید. من بخاطر در قضیه های جنگ و در قضیه هایی که صورت میگیرد اینا باید شما به هر شکلی که میتونید خطانه از این مصیبت ها به هر شکلی که هست نجات بدهید. این وضعیت و حالتی مهمی یعنی حالتی هست که باید شما در این قضیه با دقت یعنی که وضعیت و کارتون ببینید و کارتون انجام بدهید. خب الحمدلله برادران نورآبادی نامه ها رسیده ایستاده است، برادران رامیتی، برادران وحدتی، برادران خب از منطقه گوناگون کشور الحمدلله که نامه ها رسیده ایستادند و فعلا 287 تی نامه ها آماده شد و برنامه رامید 1 رامید 2 رامید 3 و دیگر از برنامه 70 71 با اوسا دیگر رامید تا برنامه 86 در هر برنامه نامه ها رفته ایستاده است. در برنامه 69 و فیلم رامید هست، در برنامه یعنی که همین خیلی دیگر گوناگون در همه برنامه بر رامید هست که دیگر میتونن از برنامه یعنی که 68 69 به این طرف بر رامید در همه برنامه های نامه ها از ناحیه ها یعنی که داخل شوند. و یک نامه طولانی از 5 بود به فیلم با اصلاح رسید که نامه علاهیده نشر شود. انشاءالله حتما ما روی این قضیه میبینیم تا اینکه اگر معلوماتش دقیق باشند زیاد یک گپ چند بار تکرار شدگی نباشه
حتما برنامه نامه علاهیده نشرش میکنیم و این هیچ مشکلی وجود ندارد انشاءالله. و دیگر کاری بچه های اصلاح رفته است. اگر همین بچه هایی که همین کارمند اصلاح، یعنی که از فعلا همین کارمندایی که از اصلاح داریم، یعنی که اگر به شرطی که یک نفر کارمند تکنیکیمون کاملا معاش مشکل ندارد، معاشش هر ماه میرسد، کارش رفته است، ولی همین 1250 باید که به تنظیم درآورده شود تا اینکه کارش به تمام نماند. یعنی که برادرانی که میتونید کاری انجام داده توسط پیپل کارتون انجام بدید تا اینکه معاش برادری که توسط پیپل معاش را میگیرد یعنی که برسد و اون کارش یعنی که دیگر توقف نداشته باشه. چون توقف اون دیده است که هر روز برنامه تماشا دارید. یعنی ما تقریبا 20 برنامه قفاییم، از یک ماه کار نشد دیگه، یک ماه کار نکردیم، به همون خاطر 20 روز قفاییم، یعنی 20 برنامه قفاییم، بیش از 20 برنامه حتی، که الحمدلله یعنی که منتج تو برنامه 371 72 تمام شده است و همین خیلی تو 385 86 باید یعنی که منتج شود. همون خاطر هر چی که میتونید یعنی که همکاریتون رو با اصلاح خوب کنید تا اینکه بتونیم ما کارهامون رو انجام دادن بگیریم. خب دیگه بعد برنامه‌های زیاد است که در اینجا یعنی که لیدی شیرون، برنامه یعنی که بزای آلمان، برنامه سربازکشی در مورد فیض‌آباد، یعنی که یک برنامه بابای فیض‌آبادی در نوسیبیرسک، جمشید غفورов و برادراش در نوسیبیرسک چقدر مهاجرا را غارت میکنن. در این قضیه است یعنی یک برنامه مفصلی غفور جمشید ستارویچ سال تولدش 1971 از ناحیه فیض‌آباد، یعنی یک دینه قضیه هست. یعنی که خوب کارای مثلا از شرکتش مثلا ستروی گاز کانسالتینگ، یعنی که البته این چیزو اگر نشر شود باز بیشتر میتونن که کارهای یعنی که مهمتر برای هر یک نفر که تاجیک اقام میتید باید دیگه شناخته شود. خب در مورد همون پدنالت نامش فقط فراموش میکنم، یک چیزی که برای نام، برای رقم های تلفن، برای اوتیلیزاتsia تمام منطقه در دیوان، یعنی که رفته یک BMW و مثلا مرسدس رفته مردم با زوری خونه رو در آمده، یعنی که نامی را گرفته و شتراف کرده مردم را کرده ایستن. یعنی که یک یعنی که بیزنسی فراز باید بیشتر پول زیاد کار کنه. و رمضان رحیمزاده هم شرم کرده میگه بله ماشینی که از سال 1989 هم در پشت خونت ماندگی باشه، اگر که نمر داشتگی باشه باید ملیسه برای بکنه نمره بره که او زوادی دم نشه و موتور هم نداشته باشه، تیت پیت هم باشه، باید تو برای او طول بسپاری. یعنی این یک دزدی غارت فرازه. و همون خاطر البته در این مورد هم یک برنامه مفصل انجام میتیم انشاءالله که چگونه در کشورهای گوناگون دنیا در این قضیه هستن. یگان چیز نیست ازبکستان تو ماشین 30 ساله را یگان کار نداره، که تاجیکستان باید از سال 2013 با این طرف دیگه ماشین کهنه نداره. او که دیگه گفت دیگه پخچه چون چی فکر کردی رحمان با خدا قسم. ما در اینجا گشته هستیم ماشین 2010 2009 2008 خطی مردم گشته هستن که تا سال 2013 باید ماشین کهنه دیگه نداره تاجیکستان اوتیلیزاسیشون کنه و دمودی منو و با دختری منو پل بطیه. الله لعنتت کنه به این غارتی که مردم انجام داده سیده ای کرد فراز نشید بلا شدی بالای ملت، این بالای مردم با بدترین وضعیت آوردیم مردم قرار داده. نویسید شما هر چیزی که میبینید انشاءالله که ما آن چیزی که میتونیم و آن چیزی که امکان داریم در خدمت شما انشاءالله که تا آن جایی که امکان دارد حتما انشاءالله هستیم. خوب گفتی گپا آن چیزی که امکان انجام کارمون وجود دارد باید بکنیم. وقت برادرانی که میخواید صحبت کنید ما گفتیم که برنامه‌مون یعنی که از 2 ساعت 10-15 مینوتی ادامه پیدا میکند. برنامه را بیشتر دیگر زیاد کارهای دیگری داریم که با اونها باید مشغول باشیم. پس انشاءالله که اگر کسی صحبت کردنی باشد حتما داخل شد و صحبت کنید. انشاءالله گوش میکنیم تا چند دقیقه دیگه در خدمت شما انشاءالله که هستیم. I am
درست. آخه گفتی گپو ایامی یک لو رحمانوف غارت شد و بقسم لوبو خیلی کنده غارت دوره ای 3000 کیلومتر راهی که در دولت تایسان راست کرده 2600 کیلومترش هم مردم راست کرده گیان با مردم شرم رو کرده مگر رحمانوف راه راست دوره یعنی که ای 52 تا ویشکایی که در سرحدا موندگیان همه بیزنسمنو ویشکا راست کردگیان برای دولت رحمانوف ولی رحمانوف خودشی چی با یکم همه آدمایی که قبلا بردن پرابلمشون کردن همه آدمایی که برای رحمانوف برای گرانیتسا ویشکا راست کردن یعنی اینو هم ماش دلالت هم میکنه که همه وقت رحمانوف همه آدمایی که کمکش کردگیان همونو را سنگکی که کمکش کرد به قدرت رساندش کشتش فیضلی که کمکش کرد به قدرت رساندش کشتش یعنی هر چی قدری که شما یعنی که کمک رحمانوف هم قدر یعنی که در قضیه شما وضعیتون رو بزیب کردن میگیرد پس یعنی که باید وضعیت خوب هر یک قدم رو بفهمه که چگونه کارهای انجام میتید هر چی قدری که رحمانوف کمک کنه همین قدر برای شما چی است همین قدر برای شما یعنی که وضعیتون بد شده و بد شده رفتن میگیره این یک چیزی معینه بله بیننده عبدالله بله سلام علیکم السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله برکاته. امیدوارم خوب امسا و برادر آوزی نادر خوبن. الحمدلله خوبم سلامت باشین. بعد درگذشت استاد نوری رحمه الله این برایش مردمان کار گرفتن با سطر مردمان کار گرفتن چندین ها با جرم سلفی مود تا زیر زندانند این یک کلده می به چیزی اخره بگیرن در حکومت مونا حکم کنه دیگه بعد نه کافیرش در روز میمونه نه مسلمان توجیش در روز میمونه. بله خطاب با تمام حکومت داری تو خطاب با تمام حکومت داری تو نه خود زناتون بیوه مونه نه خود فرزندون بسیاری مونه رحم کنه الله بترسنه صاف چوپان هم موندگین در روزا میشین نوشتن هم میتونه بردن محکم میکنه نوشتن هم میتونه چوپان تو جدید میکنه چون ایگجا وردگین کردن پر کردن هم میتونه که ما را ایگجا وردگین این فرزندایی که در تاجیکستان اونجا باور میکنن بچه حال میرسه دست هوا بعد یک جدا گپ زنی چی بچه هم خب اوزی تروریست میگن سلفی میگن برای وطن گپ زنی برای یک نوعدالتی گپ زنی بچه هم برای محکم میکنن این بدتر تاجیکستان همون وقت ما تولد شده که میگه بود این پدر و مادر مورا خیلی نصیحت کنن انشاءالله این قزاقستان در همین تاجیکستان را بهشتری بشم قزاقستان در معلومه پاسپورت ما گرفتگن از محکم پاسپورت نمیتن 6-5 ماشین دست او هفته دو سه بار مثلا پاسپورت میرم نه که نصیب باشه فقط پاسپورتش میره بعد میگه پاسپورتش چیکار کنه. سلامت باشی برادر بارک الله الله حفظت کنه سلامت باشی بارک الله. خوب بیننده عزیز گرامی واقعا هم درست است رحمانوف یکی از افراد ملعون و لعینی است که الله سبحانه و تعالی او را در بدترین وضعیت و حالت این ملت قرار داده است و ما و شما باید دشمنمون از دوستمون بشناسیم. خوب برادر 7+70 بس وطن 6665 بله 7+70 بفرما. برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر من نوازات نمیشنوم من گپ میزنم برادر محمد اقبال. بله گپ زن. برای استاد نوری میگم برادر محمد اقبال پروردگار جنت فردوس جوش باشه پروردگار. این رحمانوفی آقی پدر ولدینای حروم کاری که چیای من ماشینی نو میخرم ماشینی کهنه میخرم کاری که چیای رحمانوف آقی پدر تو مردم سویدی مردم جای کار تأمین کن رحمانوف آقی پدر ای ولدینای حروم تو والله قسم ایکو تاجیکستان اکو پول نشکستنی رحمانوف ملدیاجا ای خدمت در خدمت پرابلمشو که حاجی چکار شو که حاجی بیای پل بکی دفروش
70,000 сомонӣ 80,000 сомонӣ чӣ коре кунӣ дар ватанан ку барои фоидаи худат менӣ. Раҳмонови оқи падар валлоҳи қасам бародар Маҳмад Иқбол аму ҳини коронавирус аму мерафти духтар 50 сум пул буд. 50 сум пул буд. Як дафъа рафтам 150 сум пул шуда. 150 сум гуфти фароз гирифтаст. Ин фарози оқи падар айхтараш ба гишнаб дасти оқи падар. Ози барои сатр барои риш гап задесан бародар Маҳмад Иқбол тамошо кун. Валлоҳи қасам кун ҳамира мегирам фароз мена. ҳамаи чизи дар Тоҷикистон дар ихтиёри Фароз аёзӣ. Бовар кунед гуфти гапҳо садо эхо нест. Бародар мумкин мушкил дар шумо ҳаст. Садо эхо ҳаст. امنیتی ما کجا نگاه می‌کنه برادر محمد ایقبال دز رحمانو رحشب رحمانو همش رحمانو ای رحمانو والله قسم تا همون رو در شهر قدرت میرای کو این صورتا تا هم پراستیتوت ها کو چنین صورت ندارن رحمانو تا همون رو رفتی ایشالله رحمان نومون شما نابود میشود. استاد نوری برادر محمد اقبال 30 سالگی بگذره ایشالله رحمان فراموش نمینه. بله الله رحمت کنه استاد دعا کنه در حق استاد نوری. یگان چوبروز درمد برادر محمد اقبال سایدینی کن. مالش همینجا بود اگر درمد سایدینی میکنم. حتما. خب بیننده عزیز گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. 35 لایک و همگی 11 نفر امروز به اصلاح چی نام دارد به اصلاح لایف پادپیساتسیا کردند ولی یعنی 800 نفر به اصلاح مدیا یعنی در همین هفته از دوشنبه تا امروز 785 نفر پادپیساتسیا به شبکه اصلاح مدیا کردند. ماشاءالله در اصلاح لایف هم پادپیساتسیاتون رو بکنید. چرا؟ سبب برنامه‌های زنده ما همیشه در اصلاح لایف میگذره. در اصلاح لایف یگان برنامه دیگر جز از لایف نیست. به همون خاطر پادپیساتسیا به شبکه اصلاح یعنی که لایف بکنید و همیشه یعنی که در اصلاح لایف پادپیساتسیا باشید. پادپیساتسیا شما سببی یعنی که ریکامنداسیای ویدیوها بالا شدن میرود. در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید تا اینکه یعنی که کار انجام شود. و در اصلاح مدیا 100 نظرسنجی که گذاشته شده است در هر دوش هستند و 137 نفر لایک خودش در اصلاح مدیا گذاشته است. یعنی که لایکاتون رو بگذارید سببی بیشتر شدن عدد بیننده انشاءالله که گردد. وطن 665 بله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. جناب چه صدای ما هست؟ شما صدای ما هست؟ دمو خوب است صدای تو. داخل داد میکنم کاری دمو ساز است صدا. نه دمو ایکی هم دمو خیلی بود. اخو. آن خیلی خوب. نه دمو ساز است صدا. منویسه برادرها یعنی که از هر منطقه هستید نویسید صدا خوب است. دیگه چیز ننویسید. وقتی یک کس یکون گپ میگه بنویسید که صدا خوب است یا صدا خوب نیست تا اینکه ببینن. در اول برنامه هم گفته بودم که دقت بدید که صدا خوب است یا نه. صدا اول برنامه خلاص خوب است صدا. خب صدای ما ای خواه خیلی گپ زد من گپ نمیزنم گپ زد. استاد مسئله همه کی استاد سعید عبدالله نوری بگه مردک واقعا غمخور دینش بود غمخور وطنش بود در فکری مردم وطن ایگام اجنبی کمک نم رنگی رحمانوف خودش اجنبی ایو پدنالت یگون رحمانوف توجیکی را گپ زدن نمیکنه. صدا خطا وقتی میشنوی صبر نکن گپ تا گفته رفتن بگی
мо ягон проблема надорад садои ту гаптам ки шунавидӣ гапта гуфта рафтан бигӣ проблема нест ту гапта задан бигӣ бале ана бале хоб ҳамин устод Саид Абдуллоҳи Расӣ омад мекард чӣ дошт Аҳмадшоҳи Маҳсуд бале тамоми мардуми Тоҷикистон тарафдори Аҳмадшоҳи Маҳсуд аст не ки намедонанд ки ё медонанд фикр мекунанд чӣ мекунанд ки ҳамин Саид Абдуллоҳи ҳукумат мекард тарафи Раҳмонов набуд ҳамин ки Аҳмадшоҳи Маҳсуд тарафи Саид Абдуллоҳи инайра бояд мардум ҷиддӣ бифаҳманд. خب مثلا استاد خونده خواهی برق قیمت بود روز به روز با اینا با قیمتش میکنه ки вазифаи Раҳмоновро қимат кардани барқ ҳар чизе ки яъне ки ба мардум иртибот дорад бояд Раҳмоновро қимат кунад нигоҳ кунед ки қадар дузди қадар ғорат қимат бо ба ҳар ҳол хестаем барқа ин пешравӣ на як арзонӣ қимати авҷ намуди мошина бо хезонд субукдорӣ дар осмон бале имрӯз пага мактаба чизои оилавира бояд фурша бале инами худо лаънатон кунад барои Раҳмонов зиндаав саломат бошед саломат бошед хуб аки дигар дар масъалаи эхо намедонам дар садоро дар ман вақте як компютер дигар дар пеш мемондагӣ садоро мешунавам садо дар ман хуб аст бачаҳо навиштаистанд ки садои ман хуб аст вале садои одамои гап мезадагӣ эхо дорад намедонам ман ин эхо айки ҷо ҳаст вале яъне каме наушник ёки микрофони ман ягон мушкил надорад ин микрофоне ки буд садо паст буд ина гирифтем бо ина мо задем намедонам дигар мақсад муҳим ҳамаш дар ман хуб аст агар ягон мушкил дар садо бошад нависед то ин ки бубинанд комментариҳои дигарро нанависед ҳозир вақте гап дар садо меравад барои садо нависед то буфаҳмем ки садо дар кадом минтақа чӣ хел аст як кас менависад эхо дорад дигар касо менависад ки садо хуб аст намефаҳмем ки мушкил дар чӣ бошад пас нависед хуб рақами телефон кадоме ки наметавонад ба ӯ суҳбат карда тавассути рақами телефон мондагӣ аст метавонед ки тавассути рақами телефон яъне ки гап занед ҳеҷ мушкиле вуҷуд надорад иншоалло хуб бале садои ман хуб аст хуб дар садо хуб аст садои одамои зангмезадагӣ эхо доштааст хуб воқеан бачаҳое ки дар Русия ҳастед қазиятонро бояд хубтар бифаҳмед яъне ки ин масъаларо бояд ҳар як кадомтон хуб диққат битиҳед ва бифаҳмед ки ҳар чӣ қадаре ки аз моҳи ҳамин август гузашта сентябр интихобот тамом шуд бори дигар яъне ки барои хуб дигар ҷанг сафарбаркардани мобилизатсия шурӯъ мешавад вақте мобилизатсия ки шурӯъ шуд дигар аз он ҷо гирифтан дидед ки чандин нафар барномаҳое ки албатта дар мо ҳаст гирехтани бачаҳо ва бисёре аз чизое ки ҳаст яъне ки қапидаву боздошт кардаву аз ҷанг бачаҳои мегирехтагиро бурдаву яъне ки вазъиятҳоро безеб кардаистанд ба ҳамон хотир бояд ҳар як кадомат хуб ба диққат гӯш кунед хуб ҳозир ман равононем ду гапӣ яъне ки якта гапӣ бо қачара ва якта гапӣ хуб ду масъалае ки бояд аз телеграм ба мон шунд то ин ки
کوبا چوی در مسئله اون چیزی که ما کارمون انجام میتیم. رمضان رحیم زاده هم اکر دیگه وقتی اخیری از قدرت رفتنش رسیدگیه دیگه هر گپی که بخواه حوضی گفته است از دیگه میقپیم میوریم بازداشت میکنیم دیگه موگرین ایزوریم انشالله که دیگه یعنی که کار برعکس شده است کار برعکس شویش به شکلی که یعنی که اوچه که دیگه رمضان رحیم زاده فکر داره یعنی که کار برعکس شده است و کار برعکس شویش همی است که اونچه که شما دیگه فکر داشتید که کار ما به این شکل می شود انا به اون شکل می شود انا ما این خیل میکنیم انا ما به اون شکل میکنیم یک دیگرش هم بمون یعنی که اون چیزی که ما انجام میتیم انشاءالله که همه مردم با همین وضعیت هست. رمضان رحیم زاده این قدر مردم با اتهامات دروغ یعنی که تهمت کردن ملی سعود مردم شانتاژ کرده یعنی که بهرام دیده است که مسئله یعنی که رئیس ملیسای 5 چقدر تجاوز و ظلم انجام داده است یعنی که شمس زاده بهرام سلام اکش دادن عرش کو کرده است دیده است که در پنجکنت یعنی که اون بچه نجمی چهران معاون ملیسای پنجکنت یعنی که چخیل مردم ظلم کرده است از چخیل یعنی که مواد مخدر میفروشه 70,000 با رمضان رحیم زاده دادگی رئیس ملیسای معاون ملیسای پنجکنت اینو همش یعنی که در صفحات اعمال رمضان رحیم زاده ثبت در گفتگوی بین المللی قرار دارند اینترپل نمبر کرد زیاده چند گفتین اینترپل در قرار دارد 4126 نفر در گفتگو قرار دارد این 19 نفر در استرالیا باشد در گرمانیا باشد از شماره هم 4120 است این نام همه برای من نمبر کردن که وقت هم ندارم لیکن همین است در جایی که نباشند در گفتگو ما درخواست ما میرود باشد جنایت کرده است جوابگار باید که در دستگیر شود درخواست می شود همه وقت گروهی که دستگیر کردن در خیانت کردن به دولت جنایت کردن در خارج کشور هستند در گفتگو قرار دارند هنگام وخوری و هنگام صحبت با ساختارهای همکاری ما با اروپا همه وقت درخواستای ما میسپاریم که این نفرها دستگیر شوند آخرت دستگیر میشن آخرت با جمهوری تاجیکستان آورده میشن نزد قانون جواب میگن نه رمضان رحیم زاده را به رحمش گفتی گپا فهمیدی اخیرا بازداشت میشن اخیرا بازداشت چی میشن بازداشت شدن یا فکر کرده هستن که یک چیز عادی است و هر کاری که ما بخوایم انجام میتیم نه یعنی و تلک الایام نداولها بین الناس ان شاء الله دیگه وقتی شما با پایان رسید انشاءالله وقتی حاکمیت ملت و مردم آمد گپایی که ما میزنیم اول رمضان رحیم زاده قبل از این که آدمایی که در خارجن بازداشت رو کنی به قپی برشون تا اول کوشش که هم ملیسای داخل خطه تجاوزگرای زنای شودا را تجاوز میکردگی را شمس زاده بهرام سلام قضیه شبین هر گپی که ما میگیم میبینی که راسته اگر تو یعنی که چیکار کنی در جای کن تابکش رمضان رحیم زاده فایده نداره او آدمی تجاوزگر ظالمی تو معلومه اما با فکت دلیل یعنی که بیانات کرده ایستیم و گفتی گپا واهیزاده میگه این همین درون صبحونه که بیلینگی باشد این همین خیلی اسباب همین پیوست کردن فهمیدید همین در سوق در یکی از کارخانه های ریگ و شغال شهر اصفهان همراه کردن همین با پولت کارد میکرد است پولت قطعی چه خیلی انا کاندیسیونر میمونی یا که تلویزیون میمونی کو کی در کار شد میمونی کی در کار شد میگیری لیکن این مضمون اون را ندارد که انرژی برق استفاده نمیشد اگر کشتگی هم که باشد یعنی حساب کنه کارم نکند انرژی برق و استفاده میبرند همونجا فقط مبلغ ضررش قریب از 5 میلیون سوم زیاد شده است از 5 میلیون سوم زیاد فهمیدی اگه یعنی که عمر علیمتوف 150,000 250,000 300,000 1 میلیون سومی میدگردا که دزدید یگان دلش شدی در پیش داد شنبه ته اسفره سنگ شغل چی میکوی واحد زاده مردک شه تو میگوی من ای دنیا هیچی پول نمیبرم 48 50 خانه تا در دوشنبه یافتن گرفتن یعنی که تفتیش کردن خانه بدول گرفتگی تا یافتن اکی خیلی مردک شه یعنی عمر چی نام داره عمر علیمت توفیقی که در فرانت خلقیه یعنی که باید هیچ نگوی یک
бечора исфараги дар ҷои яш санги шағал дора. гуфте гапо чӣ кор кас меовиша ай душанбе мешини исфарара пайдо мекунӣ леки датаи фикр да медгарадок Омар Алиматов барқа медизда намеовиша мардак бошӣ бира ко биёвиш ку бира корхонаҳои ҳасана биков мактаби ҳасан яъне ки қарздора ай мактаб аму садди хонае ки 70 та сағираи бепадар намедонам ай худш ҳастан ай касе ҳастан ҷамъшо кардааст 70 сағираи яъне ки аммочиҳошон номаълум сурагат нимат бачаҳора гирифтагия чи унора ту наверай намесанҷӣ ки 300 000 700 000 қарзи барқа минус мекуна мерава ширкатҳои озодара намебинӣ ки минус мекуна мармарира бира бисанҷ та агар мардаки та агар зури ширкатҳои фароза бира бисанҷ ту агар зури бира ширкатҳои ҳоҷи амира дар хурғантепа дар калинобод дар садни совхоз бира бисанҷшон ку ҳастан ё нестан ё дурӯғ гуфтаистем ана инора бисанҷ як корхонаи санги шағала дар Исфара меқапад гуфти ҳам Раҳмонов о почои олам дизда қапидем гуфта гуфти гапо даро нишон метӣ диздо да пештонан мардаке ту бира савнои ки озодат гуфти гапо пуф мекуна мегарданашна унора бира қабрис ки ромита бира бисанҷ ҳамуҷ ҳавзи моҳигирӣ яъне азизмора бира бисанҷ агар ту мардаки яъне гаснисаи сомона одиқ мекардагиша бира бисанҷ ку чанқа барқ диздидагиай ту ёфта як санги шағал майда мекардаги исфарагиро пайдо кунӣ леки дар чизе ки бояд ту бирай бисанҷӣ ё чизе ки бояд бирай воқеан яъне ки ғоратову дуздие ки оилаи Раҳмонов кардесаст ёро намебинӣ ҳабибулло воҳидзода ту мардакша ту мегӯӣ ман мардакам ман ягон кори ғалат намекунам ман баъзе симпатиҳоро дар худат мебинӣ нисбат ба яъне ки чӣ ном дора нисбат ба ӯ бадбахти Юсуф Раҳмонӣ ки ту хай мардак бошӣ хай бира бисанҷу хе ширкатҳои оилара мармарира бира бисанҷ бира формула 55 бира бисанҷ бира ширкатҳои Ҳасан Асадлозодара бисанҷ бира инаи ширкатҳоро бисанҷ то ин ки бибинем ту мардаки як нафараи оилара яъне ки ҳамтари кор кардае барои дух нихватае барои гуфти гапот чингили фосад мекунанд бисанҷа агар ту дизд мекоӣ да Исфара нара дизд нако ду дизда да атрофи ҳамун прокуратураи генералӣ биков ма бигӯм ту мардӣ ту якта ширкати озодара бара биқаб ку ма бигӯм ту мардӣ ту якта ширкати яъне ки кор мекардаги Шарифбек Давлатов бира бисанҷ ку бира ту кори Амрдин Нақшев ку ширкатҳои доштагиша ку бира бисанҷ наметонӣ зурат намераса фақат бечораи Хуҷандира меқапӣ бечораи яъне ки бизнесмени ҳисоб кунад корам накунад энергияи барқа ва истифода мебаранд ҳамунҷа фақат маблағи зарараш қариб аз 5 миллион сомон зиёд шудааст аз 5 миллион сомон зиёд фаҳмидед ҳоле ин масъала қати мо парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардем тафтишот идома дора ҳама аз куҷо пайдо шуд кӣ овард чӣ гуноҳ овард дар тафтишот муайян мекунем дар тафтишот ина ман гуфтаистам браку бисанҷа ширкатҳои Рустама мардума бе яъне хонаш кор накардесаст бе пул учоша кор кардесаст чоша ки аз мардум синимат кардесаст чӣ таира ту намесанҷӣ чӣ таира наметавонӣ санҷида барои чӣ барои ин ки на метарсӣ як бечораи Исфарагира дар рӯдакӣ бира бисанҷ ширкатҳои бачаи яъне ки Нусратлоро бира бисанҷ агар ту зурӣ мо бигем ки ту метавонӣ ягон кор карда бира ма хонаҳоро адресҳошо бутимуд мера месанҷӣ ки ҳамун хонаҳо пул платид мекунанд ё не дар давлат дигар як Исфарагира қапидан ту бира Калхозобод ширкатҳое ки ҳастан ту регар бира ку бисанҷ дар билингӣ кор кардаестанд ҳамун чизое ки дар биткоин кор кардаест корҳои Ҳасан дар талко ҳамунора бира бисанҷ суратҳо видеошон дар дасти манай мардакӣ агар ту биё мардак бошӣ я имейл та барои ма битӣ ма фактора айҷа батра равон кардан мегирам ту бира бисанҷ ту медонӣ ки гуфтем мақомоти Раҳмонов кори мо дар прокуратураи генералӣ биғалта мо пул метиҳем кормуно ҳал мекунем яке кори ма дар ислоҳ биғалта ма пул қати корма ҳал карда наметавонам барои чӣ барои ин ки мо мардакоре гап мезанем ғоратову дуздиёи яъне ки мақомота ҷиноятошуна ку худ зури ку бихе бисанҷа меёра бира ку корои муҳиб кардесаст санги шағали муҳиба бира бисанҷ ку бира санги шағали зайчи ки домоди Зоира бисанҷ метонӣ наметонӣ барои чӣ барои метарсӣ ман роид кунам айёвон коре ки анҷом додаистанд дар санги шағал резиёе ки кушодагиаи зайчи ки яъне ки Зайнуллои домоди Зоира бира ку бисанҷ метонӣ санҷида наметонӣ санҷида барои ҷарраста мебирора
یکی تو یه ایسفرگی را باید تو برای بقاپی بشکنی. من نمیگم که ایسفرگی را جوابگاری نکش، اوشان بکش، پرابلم نیست، دست فر نداره او کیای، خورادگر فر نداره کیای. یکی ولی برای بسنج همو ایسفرام یگون نفر اویله ایستادگی ده همونجا کی همی کار انجام داده است. یکی تو باشی چی؟ یعنی که می ترسی اینو را نمیسنجی، ولی کی را میسنجی؟ 3 تا ایسفرگی را میسنجی و 4 تا خوجندی را و 5 تا ای یعنی که 5 کنتا و 4 تا دیگه عینی را. یکی یک نفر از خش تبوری رحمان فنا میره نمیسنجی. برای چی؟ برای میترسی، برای اینکه جرست همه برورن با قچه همو خیل. یعنی که دزدوش رئیس ملیسوش در عینی و در 5 کنت در 5 مردم پرابلم دارن، در یعنی که کنی بودم مردم پرابلم دارن، در خوجند رئیس ملیسا یا طرفش بچه بزمکوف موندگی مردمش خیلی ویمگت کرده پل کندیس است. جیانی رمضان رحیمزاده در اکادمیای دوشنبه بانومی طالب کورسانت میزنه میکشه، یگان گپ نیست که ولی برنامه‌ش میبینه باید نشر شوه. یعنی هم این کارو یعنی که رفته ایسن نمیبینه نمیسنجه در فکرش نیسته. برای چی؟ به خاطر اینکه یعنی میترسی ای رمضان رحیمزاده نمیره بسنجی کارشه. برای چی؟ برای دیلای جیانی رمضان رحیمزاده طالب بشر میزنه میکشه کورسانتا و میزنه میخواه که علوش بزنه، یکی نمیکنی او را یگان کن. خوب زوری تو پرکرور کمالدین یعنی که شریف زاده بچه یعنی که شابدین شریف کوبرا بسنج میتونیش سنجیده. پرکروری تای تابعی تای نمیسنجیش 100,000 میگیره در قتل عایشه کریمووا یگان کارش نمیکنی. یکی پوچه عالم در اسفر ما قاپیدیم گفتی خودت میگه بودی که قاپیدیم گفت ای گپای تن میدونیم حقارت میکنی تحقیر میکنی مردمی سوخته مردمی فلان جا ای غرمی لعنتی را قاپیدیم در اینجاش تری دارن که نمیره نمیخوابی یگان تا آدمی که مربوط به اویله. چرا؟ برای که شما نامرده. جیانی رمضان رحیمزاده جیانی رمضان رحیمزاده کار انجام داده است. قتل کشتاری که انجام داده است آنچه که انجام داده است شما هیچ چیزا کارهایی نیستن که بخشیده شوید. کارهای شما هیچ کدومش یعنی که به شکل نیست که شما مردانه کار کرده ایسا باشه. ایش این بقچه دیگهش گفتگوی بین المللی قرار دارد. در گفتگوی بین المللی تو مردی در قرار دارد 4126 نفر در گفتگو قرار دارد. در گفتگوی بین المللی قرار داری در استرالیا باشد، در گرمانیا باشد، در جای باشد، در جایی که در استرالیا باشد، در جای باشد تو جیان تا بقاب کو بر زندان که زوری گفتگوی بین المللی نتیجیان طولی با خبر در اکادمی آدم میکشه کورسانت 19 ساله را میکشه بعد پدر مادرش با میره یعنی که شنوم داره او بدبختی رئیسی همون دانشگاه شنوم داره سویارو فایس بدبختی دیگهش با پولادش میره پدر مادر او مردک هم میگه که ای تاریک نیم شما را یگان چی نگه بچه تمتری با میره میکشش یگان گاب نیست. تو ملیسا تا بقاب تو جیان تا بقاب آدم نکشه تو در فیضاباد نگاه که در وحدت نگاه که چی گپ شده است از جیانات کردستان تو خواهر تا نگاه که رمضان رحیمزاده تو بچه تا نگاه که بچت چخیل دختر را پرابلم کرده که برنامه مخصوص کردیم برای بچت تو بچه تا نگاه نمیکنی تو جیان تا نگاه نمیکنی رئیس ملیسه 5 تا نگاه نمیکنی معاون ملیسه 5 تا پل میگیری یعنی که وظیفه‌اش میتی قطعی پدرش یعنی که خانیگه نجمی چی کرده است فروخته است گشته است نشره اینا را یگان گپ نمیگوی. تو محمد اقبال که در مسئله جنایت های مقامات تو گپ میزنه تو باید که اگه قپی بری قپ میبری یا بار استاد منصور قرغانی برید ابدش بو میبریش لعنتی یو و شیخ خچونه گذراندگان دستک زده است خچم فخ میکشه میشنه اجا یا تماما لعنتی و گذراندگان است تمامی یعنی که بیا باید جواب بگن. جوابی چی میگیم ما؟ شماره هم 4120 است. اینا نامی همه امران من نمبر کردن در کد موز نه یا تشمن نمبر میکنیش کارش میکنی استاد منصور یا بار برید ابدش بو میبریش کی را نمبر میکنی؟ چرا نمبر میکنی؟ جنایت های جیان تا گفتیم نمبر میکنی ما جنایت کنم مردی که طالب خبر رستم تو اگر مردک باشی خط آینده پرزیدنت تاجیکستان میگیری کو جیان رمضان رحیمزاده را بخبر رسکه شورخ امیکو پیتوشوکت کرده گیترا شورخ سعید این رمضان رحیمزاده پیتوشوکت کرده گی
اسمس های نوشتگی رمضان رحیمزاده با تر در دستم دارم که خطای ترینک و ترینگی گفته شاهین دارم فلان دارم که تو مردی در تریتوری دوشنبه که تابع شبکه یعنی که شعبه وزارت کارهای داخلی یعنی که شبکه دوشنبه ای که تو مردی کوب قبجیانی یعنی رمضان رحیمزاده طالب کوب برو رشته شیرنگی که یعنی که یا جنایتکار میخوابه یعنی که در کوفتکو میتی که در کوفتکو بتیجیانی وزیر کوب قبلی برستش میتونی نمیتونی ترامیا پیتوخی شروخ برای چی؟ برای اینکه همتون کنوتون ترای شما را جنایت میکردگی قتل مردم آشکار نمیکنه در پروکراتورا یعنی که کارمندی پروکراتورا میگیره عرب زاده برای اینکه او یعنی که کیای قدای آزاده میشوه بچه او بچه یعنی که اکای دامادی یعنی که آزاده های به همون خاطر او را باید یگان کار نکنه یا نمیدونم دختر آزاده را ایش میگیره ایش اوشا میگیره یا خیلی که امختن ایش با اوشا چکار کردن یعنی که او را هیچ نمیگن و پروکراری که آدم کشتگی او دختره که گرفتن بردن در یعنی که دروازه کشتنش یا را یگان گپ نیست برای اینو را بود زنه که پنجی بیچاره در لب دریای 5 دقیقه گریه داره بچه ما بکوه تو بلاگرای یعنی که کافکاز برآمده نومید امو زنه کمونده یگان کار نمیکنن با بیچاره را بچه شخه یک جای کوفتن یافتن مرده را گرفتن آوردن فقط رحمت بر رستم امامعلی گفته است این مرگ به شما با همین خدمتاتون شما خودتون مرد میگیری ایمی هم ایمی رمضان رحیمزاده دادم زن رستم مردتره ایمو آزاده خیلی اسب همون ده اما فاطمه زن آزاده با خیلی گفته گپو انسان تر و مسلمان تره واقعا هم یک انسان وقتی پدر داره یک انسان وقتی که یک دختره که میتونه او انسان باشه در تاثیر بسیار کارا میتونه کاری انجام داده ما چند تا گپی که گفتن امیره فاطمه کرد امیره فاطمه فرمان داد زن رستم همین کار شد یکی عزیزمو که یک اویله بیت یعنی که خیردی کثیفی پلیده آزادش هم همونتا دیگهش هم همونتا اینا یگان چیز از دستشون نمیاد برای خدمت ملت نیستن برای ظلم ملتن یا که دروغ گفته است باشون بگه که نه هم میگه پیت دروغه هم طریق گپ نیسته این طریق گپ هست طالب جیانی رمضان رحیمزاده آدم میکشه چی درسش نمیکنی تو شوکت گفته است دوینه و محمد اقبال گفته است ما باید بقپیم باریمش می قپ میبری فیکس مارک لکازیو می قپ میبری برای چی ما چی جنایت کردم من جنایت ترک گفته استم توی مواد مخدر فروش توی قاتل جیانای تو گفتی گپ آدم کشته استن ملسای تو آدم کشته استن ملسای تو مواد مخدر فروخته استن ملسای تو در 5 زنای شودا را تجاوز کرده گشته است بهرام شمس‌الله زاده مرا رستم موندگی من رمضان رحیمزاده را کشتگی سر دادگی میگه نمیدونم دیجا وزیرت کیه یعنی که رئیست کیه شاه بچت کیه الله لعنت کنه همتا شورخش جنایت در تریتوری دوشنبه انجام شدگی برای که جیانی وزیر یگان گپ نمیگه پروکرور گنرالی یعنی که حبیب الله واحدوف پروکرورش در خراسان آدم میکشن آدمو میرن پولش میتین میگه من پروکرور شپیدگیم امامعلی رحمانوف یعنی که اماکی من پرزیدنت موندگی یعنی که حمدین شریفوی یک کلخوزنیک بود یعنی شما رو نفهمیدید شما کیه دولت داری یا اوپگی جنایتی که فقط کار شما با جنایت که باید شوکت محمد ای وین بقپی بری و محمد اقبال بقپی بری فلان مخالف بقپی میبری چی کارمون میکنی آخی ما کارمون کردگیم دیگه برای من اگر ایس شمیگه اوس شمیگه یگان مشکل نداره من فرقیت ای عزت امان یا اینکه ای دلیر امامعلی یا اینکه از یعنی که شاکر جان حکیم و استاد از دیگراش که بگنا زندانشون کردگی یگان فرقیت نداریم ما هم قپی دی برد زندان کردیم ما یا مردی همین ملتیم یا انسان مردانه زندگی میکنه یا گفته گپات مردانه میبره یکی شما نامردیتون در تاریخ این ملت ثبت میشه دستک میزنی ای وینه میقپی میاریم 4000 و چند کس 4000 نه طبق همون جنو تا کام رئیس ملیسای جنایتکار تا تو قپ اگون جزای جنایتیشون بودیم ما بگیم که تو مردکی تو کار انجام داده سای ای وقت تو وزیرش دگی جنایتکاری مردم این قدر ظلم پیش همی یتیم فقط میدیدم در ظلم انجام میدادگیش این بقچه خدازاده مخوفی پیدره و خفیرش میکنم که یک انسانی انسانه یکی ایده کازیالی با اتپوشینی کازیال نبوده است این قدر مردمی که بگناه برده زندانشون کرده است همش خون این ملت جواب میگوی رمضان رحیمزاده جنت آدم میکشه دخترات گفتی گپو خیلی بس کنم دیگه من نمیکنم بچت کسل اسپیچ دیگه ای تجاوز کردن بچه دیگری دخترا را میگیره تجاوز میکنه قفاشون میگرده پول نیستش که دولت وزارت کارهای داخلی را قفو یک خانواده دختر فرمان میتیه بچه ایت میبرن سلش که میکنن برای که دختره بچه ما چیکار کردگی یا میخواد چیکارش کنه قفو همو آدم میمونی
کارای تو همت به منفعت شخصی کارای خودتونه. این چیزا را فکر میکنی که دمو نمیرسن؟ ها یا اس یا پلیده. درسته من یگون گپ نمیگم درباره او، یعنی که مغل یکی ترام چشمو تنگه اینه که میگن یعنی که با یک انسانی یکی دیده سیمی کارایی که تو میکنی جنت آدم میکشد خپی با مگریزونیش میره و گویا که از طرف اکادمیا یک گروهی 320 بود 330 بود با گروه تشکیل کرده گیو جنیت. برای چی گروه 24 یعنی که احزاب دیگه گروه مخالف بودستن، یعنی که تروریستی بودستن، گروه جنیت تشکیل کردگی اوپگ گروه جنایتی نبوده است. آیا رستم شورق درک داره این گروهی که تشکیل کردگی جن رمضان رحیمزاده؟ نه. برای چی؟ به خاطر که کونی همه ترای یکدیگر تا حمایت میکنه میگرده. یا اکسیون تشکیل میکنن دختر رحمان فکی بگیره که بعد یا با تجاوز بیشتر کنه. دختر رحمان فکر دیگه ایالا یا فلان میکنه یا فلان میکنه گشتن میگیره دیگه. یا یک گروه اوپگی جنایتکار به خدا قسم گپ میزنم میگفته باشه که پاتا در بالای دامانش نماز بخونه و دیگه جنایتکار قپیدیسن. وقت هم ندارم لیکن همین است در جایی که تو وقت بیو اول ملیسا تبسنج، تو وقت بیو اول جیان تبسنج، تو وقت بیو اول بچه تجاوزگری کسل سپید ویچ دگی در خیتوی توبت کردگی تبسنج، تو وقت برای نمیو بیو، تو وقت برای من نیو. ایمو را یه بار امو استو منصور بریدگیش بود با برد گه میبری شوخی میبری چکارش میکنی؟ الله لعنتت کنه توری وزیر ام وی دی نباشن در پرتکو ما درخواستمون میرود باشن درخواستت میرود چکارش میکنی؟ آخه درخواست میکنی چکار میکنی مو؟ اکی فکر کس که همه را ریخ که مردم هم به خدا قسمی نمی قدر نمیترسیم مایتو نمیترسیم مایتو یک سری مو نمیترسیم. لا را دلی قضاء الله هیچ کاری که الله بخواه و گرفته نمیشه. در تقدیر من کشتن بعد دست تو باشه تو دنیای من خراب میکنی من آخرت را خراب میکنم. مشکل ندارم من جای بازگشتی من معینه. مرد زندگی میکنم مردانه از دنیا میگذرم. ولی توی کثیف با این قدر جنایتایی که انجام میدی چی بچه تجاوز میکنه چی جیانت چی فلانی چی ملسات چی رئیس ملسات چی معاون ملسات با اینا کی جواب میگه؟ رئیس ملسای 5 تجاوزگر کی کار آزاد کرده میشوه؟ کی چهران پنجکنتی معاون ملسا کی وظیفش آزاد کرده میشوه؟ پدرش نجمی خنیگ کی زندان کرده میشوه؟ امکیش ای گرانیت ازبکستان مواد مخدر برده و پلا перевод کرده پول نیلگره که بازداشت کرده میشوه که قپیده میشوه. ایش هم یک گپ میزنه اوش هم یک گپ میزنه یک بوم دو هوا کارشون فقط فریب دروغ شیطنت مردم یعنی که با وضعیت‌های بد آورده گرفتار کردن. فقط توجیک باید در آسیا بقپن چمو کنن بقپن بگیرن برن همه فقط کارش بازیدی همین ملت و بازیدی همین مردمه. ولی در جنایت‌های خودشون یگان تاش جواب نمیگه. ایش ای سنگ شغل دزدی اسفاره میگه در حالتی که یعنی که عمر علیماتوف در درون دوشنبه ای بالنیسا سویتا میدزده یگان گپش نمیگه. تو مردک باشه کو برو در پرس کنفرانسی از بگو عمر علیماتوف ما اینا قپیدیم اینا میخواد جلای جنایتیش کردیم اینا مبلغ بورس پوری برنامه کردم برنامه دروغ نیست. مظفر یوسفی پروکوروری یعنی که نقلیات چی کار داره با مسئله بازداشتی آدمایی که در یعنی که چی کار میکنن در سویتا یا اینکه در برق تاجیک در فروشی برق؟ جنایتکارو خودتون در وظیفه وزیر نقلیات و وزیر گنرالی یعنی که چنم داره پروکورور نقلیات و پروکورور گنرالی بود وزیر ام وی دی بود همیو کار کرده سی هم گروه اوپگ جنایتکار با مردم جنایتکار گفته بود در اینترپل سپرده سی. با اینترپل من چی جنایت کردم؟ من جنایت ترا گفته ایسم. این جنایت ترا گفتن. یعنی تو آدم بکشه ما بگم جنایتکارم حبیب الله وحیدزاده پروکورور تو در عبدالرحمن جامی اوچه تحقیرات داره همه تحقیرات داره رحمان گفتم حقیرات داره کمالدین یعنی که شریف زاده کنو جقیدگی خب گشته برای چی برای کنو تره اوتش میترسه که معاون امنیته. تو مرده باشه پروکورور گنرالی باشه یگان خیلی فرق نکه. ما که در همین جای هر نوع عدالتی را دیدیم برو اومدیم گپ زدیم برای چی برای عدالت های وقتی که نوع عدالتی را میبینی میگوی نمیکنن پس میبروی میکافی گپ نمیگوی مردونه گپ میزنی چون یک بار انسان زندگی میکنه یک بار میبره. اشما چیکار کرده سی؟ با کدام عقل شما مثل گپ میزنه و گویا که 4000 جنایتکار در فلان جا ما در چی نوشتگیم همه آدمایی که در اینترپل داده یگان تایم اینترپل قطعی ما خودمون گپ میزنیم وقتی که برآوردن خدمت اینترپل گپ میزنیم همین گپ عادی قطعی هم 4 ورق رویش میکنی قلمبس میگیره میبره تا اینترپل میدونه که دروغه. همین 4 تا ویدیو تا به اینترپل روان که بازیدی رحمان و مبارزه بردگی فعالیت سیاسی تا قلمبس میگیرن دیگه اگون چستانیگه نمیکنه.
حیفی او 25000 دلار را برای مردم ابتی اون مردم در حق دعا میکنن ای مردم زده بازوری پول گرفته سی برای لایک موندن پول گرفته سی مردم زنگش میزنه امنیتی سیاوشی یعنی که نورابادیش تولدش 96 بجون فقط ما غرمی نورابادی باید فلان کنم گفته ملای نورابادی در پیش دستوب پیش بر کردگی ها که گاب نیست گفته لوبای گاب میگم تا کردستان خیلی امنیتی که مخوف معلوم یک رمضان رحیم زاده چی اخی تو چی این جنایت ملیسات انجام دادیسن با کدام عقل با کدام گناهی مردم به شکل آورده رسوندستی برای چی اخی انا ای بدبختی انا ای یعنی که گفتی گپو این مسئله که گفتی گپو باید فکر کنی پیشوره زنه که کرتاش جزیر در پیش او بچه‌ش میگفت بچه‌ش گرفتن یافتن 4 آدم مجبوری در طور سرش تگی که بگو که با تشبوسی رستم امام علی باشه مرا یافتن یه روتون سیاقت تشبوسی رستم امام علی میزنه کریستالا پویوش هم تری موندگی رنگی گفتی گپو هم آدمی مویوش پرمادگی و راه میگرده میبینیش دادی اسکروج وره با گفتی گپو با تشبوسی پدرش آتش تمام شد قطعی زنمون خوریم با تشبوسی پیشوای ملت قطع زنم خور رفتن 2600 کیلومتر بیزنسمن بگیره راه راست کنه با تشبوس پیشوای ملت ما راه راست داریم این زنی پیشوای ملت تشبوتیم با تشبوسش موزدگی نیستیم تشبوس همون چت جی پی تی را تشبوس نشون میده میگم قسنگ برز اینم که اسفالت برز راه اسفالت میشه میره کدام تشبوس تو پرزیدنتی کاری خطاب که تو وزیری کاری خطاب که وزیر داخلی کاری خطاب که تو شوروخی سبزی بدستی برای بقاب کو مرده که جانی وزیر آدم کشتگی طالب تو خطا مردک ندون اگر کمر نقپی زندان نکنی قید نبروریشان بچه بزمک خرمکش دخ سوخت مردم تجاوز داره داماد شمسلو یعنی که شمسلو بی صاحب مردمی سوخت تمام زندگیشون گرفت است ای برنج سرکردگی تا سلیتر تا تمامی مسائل کاری که در ولایت سوخت میشه یا اویلا قبض است گرفت است مسئله همین اوتیلیزاسیا را شرکت فراز پولنی پروایی که میتیه شرکت فراز برای دخون بسپور با مکتب تا کودک تا بگی مکتب بر شرکت فراز دا پول بسپور آخی شما این قضیه می که مردم کرده سی برای چی کایی ریسپوبلیکا سرش کل کردگی روغن شکیدگی در سال اول اوتیلیزاسیا را برآورد میلیارد اعلان کرد دیگه گفتنش میلیارد اعلان نکه کی این پول باید به اویلا بروه اوتیلیزاسیا پر برای اویلا رفته است این چیز مردم کرده سی شما رحمانوف که سرش بانکای تمدوریش نفهمده است وزیراش ظلم دارن میبرویا ای سنگ شغل اسفرا گپ میزنه در درون دوشنبه سوید دیدیسن عمر علیمتو برنامه‌اش نشر کردیم گفته گپا خپا یگون گپ نمیزنه برای چی به خاطر اینکه ژوپ و اتروت انا می شما ولی خودتون با مرد میگیری خودتون با باید شکل میگه که ما مردیم ما هر جنایتی که انجام میشه با رمضان رحم زاده که مورا ای اروپا جنایت کرده است یومبر باید که دستگیر شود درخواست دستگیر فلان شد دستگیر میکنی خیلی فهمیدی یا چیز دیگه شد در گوشت کشول میکنی میگردی فهمیدی او تو خط وزیر می در پیش موتی یا خانیگه هیچ کنستی یا بار برید دادش استوماسوی قرآنی و بار گبرید نشی بگی کشورش که در گوشت گشتم میگه لعنتی دستگیر میشه دستگیر ولی میدیم دستگیر خیلی میشه تو دستگیر شای باید جنای تو دستگیر شما باید بچه سپید دستگیر شوا باید گفتی که طالبی آدم کش دستگیر شوا تو مردک باشی طالب بر بسپور طالبی جیان تا آدم کشتگی بسپورش نه سوریان قضیه را ببین که به خدا قسم تو دوره بچگی تمیکو میوم نگو که رمضان رحمزاده رئیس اکادمیا موندگی کمبغل که کشتش کو در اکادمیا بگی قضیه ش ببرور قضیه چخل کشتگی شای با میبره در پیش عرق میشکنه جیان رمضان رحمزاده میکشش کرچش میزنه میبره میپرتویش با میخواه علاوش بزنه در اکادمیا انای یوزوران گروه 320 گروه نمیدونم سری گوری پدری رمضان رحمزاده را تشکیل کردنیان ولی گروه 24 پرابلم اصلاحات خان پرابلم نهضت تروریست ولی جیان رمضان رحمزاده تروریست نیست آدم میکشه در پیش آدمو کرچه میزنه ایره چی میگوید ای کی جواب میگه کی را جواب میگه رحمانوف میگه کو ای کی جواب میگه رحمانوف بخاب کنه وزیر تا کو بخابش کو مردکی کو بخابش کو میتونی جواب گفته در آدم کشتنش خیلی که دامادات کشتن دامادات تجاوز کردن جیانای وزیرات کشته استن جیانای وزیرات یعنی که کسل سپید مردم اسپید کرده استن بچه همی بیش از 80 دختر کسل سپید کردیه میقپه یگان کس جواب میگه این مسئله تا خیتای رایش میکنن میان با هموتا وای بر حال این ملت که بچه وزیرش کسل سپیده
یعنی که حبیب الله وحیزاده شغل رگ اسفره یک است چیکار کرده است 5 میلیون دزدیده است در پیشش یعنی که دزدی را نشر کرده استیم آشکار کرده استیم بیان داشته استیم برنامه کرده استیم شب خواب نیستیم نوشته استیم گپ کرده استیم که بفهمن ملت مردم گفتی گپا یگان گپ خبر نیست جواب ندادن من پرابلم نیست من جنایتکار تا گفته استم بختیار نظرزاده را وقتی گفتیم که امتری جواب وظیفه گرفتی شو چرا جوابگر نمیکشیش عبدالحلیم غفورزاده عبدالحلیم حکمت‌الله زاده یعنی که کیرا رودکی را گرفتی ای پروکراتور گرفتی بردی موندی چی خدر جنایت کرد چی دو جوابگر نمیکشیش تختسون زاده عبدالسلام با جوابگری جنایتی کشیدی برای که سوختی بود برای اینکه بیچاره ازبک بود بردی رسش کی اشی درست ولی چی دایی گفتی گپو جنایتکار در پیشت گشته سن اینا را جوابگر نمیکشی رستم تا اگر این جنایتکار را دفع نکنی تا 1 ساعت کار کردن نمیتونی شورخ اگر تو آدمایی که جنایت کردن در تریتوری تا اگر تی تریتوری تا توزه نکنی برای جیان وزیر بودن تا نمیتونی یگان کار کرده او شاهین پوهین یگان فایده نداره با خدا قسم ای وهله آمده است یا یک تا همه شما میبره شما جنایت انجام داده سی محمد اقبال گفت باید که خیلی کمی تامتا محمد اقبال اگون تهمت نکرده است کو طالب جیانی وزیر میتونه جواب گفته وزیر که نه این کار جیانی من نکرده است پولاد نصیریان میتونه بگه که نه جیانی وزیر نکشته استش میتونه بگه که علیمتوف دزدی نکرده است برخی مدگرا دوکا میتونه گفته نمیتونه گفته جنایت آشکارا بیان کرده است بله پس چرا جواب نمیگه سلیمان سلطانزاده بدبخت رئیس کروسش مونده کدام حافظه را یعنی که چیکار کرده گشته است کروپسه چی گوشه خورده است ابشه نابوت نیست یا بگیره دفع کنم کروپسه را ای وظیفه بگیرش در اختیار نمیدونم امی با قچش میته در اختیار کسی میته با قیگه پول کار کنه یک کدوم کارش مو چی است چیزی سویت تشکیل کرد رحمانوف که همه را میسنجه که در اختیار پرزیدنت جمهوری های عمر علنوی فکر قب کند رحمان فقط کند رستم میقپه زوره کبر قپ زندانش کنه کبر قپ پلاش بگیره پولی که به دولت خیانت کرده چند میلیون نمیتونه کرده برای که نمیرسه زورتون کبر پلوی حسن شکمبر قپ بگیره خیانت کردگی پول سویت اسپردگی نه کبر پلوی ساونوی آزاده را قپ بگیره پلوی نمیسپارشون نمیرسه زورتون با زورت به اسفرگی میرسه برای اسفرگی اسفرگی دکه دیگه میخپه 25 سال ترماش میکنی چقدر اسفرگی را شکسته این نظام خون جوره افسر کردگی تو کلی پدری یعنی که شارخ سعید گفته گپا خیلی که دیگه چی بگم دیگه آخه ولی همون نظام خون جوره افا بگیم که همون کاروچی کلی فتا سعید یگون جوشا صبح نکه از یگون کارش نکه باشه اون را هوش که باشه رفته باشه چی جنایتش ما همتون حیاتون اوپگه لعنتی ها یک دروغ گفته اسم اینه می کدوم گپی من دروغه کدوم گپم دروغه اسفرگی را در اسفره میقپد در پیش وزارتی در پیش پروکراتور گنرالی سوئد زیزه است نمیقپد نهاد تشکیل کردگی رحمان و بازید سوئد تشکیل کرد یا چو عمر علمت جواب نمیگه یگان کس باید جواب نگه از نچی چو آزاده جواب نمیگه برای چی حسن جواب نمیگه با پول زیدگی سوئد رنگ همو در کلخوزآباد اومدگی یعنی رحمان و محمد الله که اومده است که ما ای حکومتیم گفته است که شما حکومتیم و دولتیم حکومت در پیش دولت باید جواب بده دفش ایجا نلاک پلاک نمیسپاریم شما ده یک کلی دیگر را گرفتگی رئیس انداز موندگی پول نگفتی گپو پراتسنچیک مردم در پرابلم آوردگی قرار داره دولت زوده چی مصیبته اندازت پرابلم پروکراتور دروغ میگه مردم پول میگیره انویدیت آدم کش یعنی که خنیگه تجاوزگر شما چه خیلی دولته ایچ خیلی دولته رستم ایچ خیلی دولته مگر همون فاطمه را دیگه چکنی وزیر یو همش شلوخان یو همش مگر همون فاطمه را دیگه دعوت کنین دیگه عزیزمای گازت خونه کم فایده نکرد دیگه یعنی که آزاده قیلی اسبم فایده نکرد رئیس دستگاهشم هیچ کدومش دیگه یو فایده نکردن وزیرشم یک ترپکای وزیر یعنی که پروکرور گنرالیش هم یگان کار نکرده است زیر دستش آدم پول میگیره میگه که پرزیدنت اماکی من موندگی حمدین شریپوف موندگی رحمانوف یک کلخوزنیک بود چی جنایتش ما انجامش داده ایستی آشکارا دیده ایستی دیدی جنایت تو باید نگوی که او را محمد اقبال گفته است او را مردم گفته است او را مردم نوشته ایستن میدونن که شما دزده با شما نمی نویسن با اصلاح نوشته ایستن پس کار کردن در کاره به این شکل که شما کار کرده ایستی به این شکل امکان نداره که پیش بره و ای جامعه و ای دولت
رستم اگر به همین شکل ادامه پیدا کردن بگیره به خدا قسم تو یگان کار کردن نمیتونی. این آدمای مهمه که میتونن تو غیری یعنی که شورخ نبینه اونو را، آدمای اطراف نبینه که نیستشون میکنن. تو مرده که به شکل یگان نهاد تشکیل کنن تو اینکه تفتیش کنن ببینن کارا را قضیه را حل کنن. تو اسمت دولی که قپیده برده میلیارداش از زده گرفته، بعد که فهمیدن که سامان قطعی یعنی که سامان پول داده گرفته سرش داده. درسته. پس چی؟ یعنی نهاد تشکیل که یگان کس نگو تو اینکه بسنجه. قفای همش کار بره. قفای رمضان رحمزاده بقچه قفای خش تبارش قفای جیانوش هم کار برن تو اینکه جنایت کرده که جواز جزا بگیره. تو اینکه مردم بگن که عدالت وجود داره. عدالت وجود نداره، دین وجود نداره، زید دینی مردم زید عدالت تجاوز میکنه، اوپیگی کسل سپید مردم پرابلم کرده است، همه پرابلم را با ملت انجام داده است. با شرم نکرده میگرده میگه که ترکستان دولت دنیوی دموکراتی حقوق بنیاد و یگانه سر قوری مریم گورسوخته. الله لعنتت کنه به دولت تشکیل کردگی سرت بانکای تمدور گردنت بردن بالونی گازی با خودشه گفته که پرزیدنت پیشوای ملت از حضور سر و عدد میگه. اینا میشه شما دولت ایش ای جنایتکاری مخالفا میگه ها همه وقت گروهی که دستگیر کردن در خیانت کردن به دولت جنایت خیانت الله لعنتت کنه. جیانی تو آدم بکشه خیانت به دولت به همین ملت به خانواده شهروند تاجیکستان نیست. برای چی تو جیان طالب جزا نمیتی مجازات نمیتی؟ برای چی تو ول رئیس مجلس 5 تجاوز زنا شده را میکنه نمیگیری شیکار؟ برای چی تو یعنی که رئیس معاون مجلس 5 کنت ای وظیفه‌اش نمیگیری خنیگره؟ برای چی جنایتی که در وحدت انجام میشه و پیش نمیگیری؟ برای چی در رومیت یعنی که کار انجام میشه و جنایت آدم کشی یگان کار نمیکنه مجلسیت؟ برای چی تو یا لایک میبینی؟ برای چی یا ریشه میبینی؟ برای چی یا سطر میبینی؟ خیانت به دولت کار شما نیست. خیانت با کی با کدام دولت من خیانت کردم؟ من جنایتی ترا گفته اسم مردک وری برآمده مردم تلخ کفن وقتی من گپ میزنم یعنی که جنایت شما را این جنایتی که شما کرده است قطعی اولاد یا جنایت نیستن کردن در خارج کشور هستن در کوفتکو قرار دارن در کوفتکو اینا منم قرار دارم. بچی کار میکنی؟ لوبا جعفر میبرم میرم بچی چیکار میکنی؟ شل میقپیم رود لحچه تاول جیان طبقه تاول بچه تجاوزگر طبقه تاول بچه سپید طبقه بعدایو گابزه تاول دختری 180 کیلو طبقه خدا جون تماس کنه توری بقچره حیوان ایش بو ای اسفرا گابزه دست کی پوچو علم دست قپیدیم دست پیش بینیشتگی دست قپید است اسفرا زاودی سنگ شغال کو برا زاودی زایچی کی گفتی گپو یوون خوجمستان ابقاب بزرگ برابقاب چه خاصیت سوخته است یگان تین نداده است به دولت ساونوی برا خوجی امیرالله رابقاب برا ساونوی حسن ابقاب ساونوی آزاده را برابقاب پلوشا بگی زوری شما فقط بازیدی مردم عادی میتونی جان کردن نه اینکه بازیدی یعنی که جنایتکار داخلی خودتون انمیه بدبختی شما انمیه که دولتی ما پیش نمیره و پاسپورتش که دولت 81 85 90 زیر صدم در قرار داره پاسپورت دولت تاجیکستان برای انمی دزدی شما توریست میاد روی اوجا میآید یا توریست تاجیکستان رفته است اومد میگم چیکار میگه دیم بار نمیرم میگم چیکار میگه تاکسیستای شما را بی دولت بی کروپسیا را بی با خدا شرم میکنی که من مخالف دولتم شرم میکنم دولت ممتر میگم خدا زده و پیش گفتی گپات تماما گفتی گپات گذراندگیان به همون خاطر هر گپی که میزنید باور که یک کم ترک دقت بکنی که یعنی که اینو تماما ایزونا میکشن لعنتی ها و پیش ایزونا میکشن شرم نمیکنن ای چی معنی داره ای چی گفتی گپا جنایت ای چی بدبختی های بالا این ملت ها دختری رمضان رحمزاده خیلی 182 کیلو اکوامش کم یا 130 کیلو 120 کیلو هست من دروغ نگفتم او زاکوبش صورتش همون میبینی ما یکم که پای پیش خودم نمیگم جو خنده نیست که گفتی که پشت که هستم او را گفتم که میقپا میبره هنگام واخوری و هنگام صحبت با ساختارهای همکاری ما با اروپا همه وقت درخواستای ما میسپاریم که این نفرها دستگیر شوند دستگار در اروپا میسپاری تو خودت
دستگاه برای جمعه مبارک گفته است که 11,000 طرف جان تا چون نمیقپی ملسوی که موندگی بری گنج و اونور نمیقپی برای چی؟ برای چی تو درخواست میکنی اروپا در حالتی که خودت یا جنایتکاری خودت یا گفتی گپو قاتلی خودت یا آدم کشی جنات آدم کشن خودت یا کاروپسیونری برای چی؟ وای اروپا درخواست میکنه که مربقپا بسپوره اگه خوردن تاون کن تا اگه گفتی گپو تاون که یک یه رود لخچه توره گفتی گپو وزیر انویدیره بو بپرسنش که وای پیش خانوی مردم رفته ماشین را به هیچی کنده و نمره را گرفتش که میگه ها این قانونیه برای چی برای که فراز ساب میکنه کیره رمضان رحمزاده را باید تو جمع کنند بگیره اوتیلیزاسیا این هم یک کار شما همتون که غلام میدهید پیش اویله رحمانو این غلام این کنیزکی این کنیزکی غلامه شما مردک نگیختونه مردک اوی هست که جنایتکار جنایتش میقپه جواب میگه شما کدام کارتون کدام جنایتکار خبیده که جواب افتاد جناتون جواب جنایت میکنن ختون جنایت میکنه ده بچه جنایت میکنه دختر جنایت میکنه خب به همت برای کنه ختون ترای شورخ میبینم که تو مردکی میتونی همی جانی همی را قپیدنی که اگر تو نقپیدی جگون کش نکه تختا دیگه مردک نگو من دیگه ترا مردکت نمیگم میبینم که تو مردکی یا مردک نیستی که بزمک و وزیر شوی که قضیه جانی همی را بی بزمک که تو قضیه جانی همی را بی مردکی ترام یگون کار کرده میتونی خواهی که میبینیم تو آدم کشی که کلیری که محمد نظر سولی فکشته تو نیستی که اگر رمضان هم کشته نتونستی هم جانی قتلش قبیده میتونی نو با پشک زارندگی هم پشک تمام میگفتی که پسترخ پاتریالی بدبختو ای توبه کم ای الله گفتی گپا خوب گفتی گپا بیننده عزیز گرامی دیگر از اینجا بیشتر برنامه من طولانی نمیکنیم اگر روز چهارشنبه یک ملاقات داریم اگر ملاقات من صورت بگیرد ممکن برنامه انجام نشود ولی اگر به شرطی که با روز دیگر مونن اگر ملاقات انشاءالله که خیلی دیگه روز چهارشنبه برنامه رو میکنیم ولی 80% امکان است که برنامه رو انجام بدیم ولی یعنی که ممکن است که برنامه را با یعنی که روز یکشنبه بمونیم اگر که ملاقاتمون یعنی که صورت گرفت اگر ملاقاتمون صورت نگیره و بگن که نه روزی پنجشنبه پس روزی چهارشنبه برنامه رو انشاءالله که انجام میدیم و یعنی که با همین انشاءالله که خدا خواهد روز چهارشنبه برنامه رو انجام میدیم اگر ملاقات ما صورت نگرفت پس روزی یعنی که پنجشنبه میشه روز چهارشنبه برنامه رو انجام میدیم ان شاء الله میبینیم که تو روز چهارشنبه پنجشنبه یگون معلومات یعنی که رئیسای مجلسای موندگی رمضان رحمزاده میویا یا نمیویا بعد دیگه چیزاش میگذاریم بیش علاهده پول جمع کرده است پراکرور نوحیاش علاهده حق را دارن دزدی دارن غلا دارن پول گرفته هستن ایش خیسی است پشوی عالم دزد قپیدون گفته دا اسفره یا زودی شغاله قپیده یه روتون لخشش توار پراکرور اولش من پراکرور ختون نگاه کنی پیش برتونه سویت دزد داخل نگاه کنی نیای تشکیل کرده رحمانوف چیکار کرده است چی قور کنده است مظفر یوسفی سویت هواش دیگه صورت دختر چمتنگا خیلی گفتی گپا بعد در تلگرام به پرتویمش میبینیش انشالله که از بعد رو ما بکن ولی گفتی گپا همه دیدگیش هم بچه که اصلاح تماشا کن همش دیدگی از صورتی یعنی که دختر رمضان رحیم زاده را گفت درباره چی رفت است گفت درباره که اینو همش یک توده اوبوش جنایتکارن این هم گپا اگر که جنایتکار نیستن پس بگن که نه ما جنایتکار نیستیم اینا گفتی گپا چنم دوره رئیس معاون مجلس پنجکن گرفتیم رئیس مجلس پنج گرفتیم ایکار یعنی که رئیس کامرانی چنم دورات پنج ایکار گرفتیم یعنی نمونه را گرفتیم ایکار اینا کارشون دمی است دیگه خوب امیدوارم که انشاءالله در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید لایکاتون رو بگذارید تا سبب بیشتر شدن عددی یعنی که بیننده شود و در پرپیسه کردن به شبکه اصلاح میدیا انشاءالله کوتاهی نکنید در نظرسنجی که هست نظرسنجی در اشتراک کنید و انشاءالله آنچه که ما و شما باید انجام بدیم وظیفه ایمانیمون انجام دادن است وظیفه ایمانی ما و شما همین است وظیفه ایمانیمون باید ما به هر شکلی که میتونیم باید ما انجام بدیم بیننده گرامی در اصلاح لایف پرپیسه کنید تا اینکه
یعنی که کانال پیش برود انشاءالله. خوب دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی ملت ما را به سرجمعی و این خائنا و این ظالما و این قاتلا و این یعنی که اجیر کرده سیمه که رحمان الله سبحانه و تعالی بعد سزای اعمالشون برساند. الله سبحانه و تعالی آن چیزی که برای ما و شما نیتی نیکی که داریم الله با نیتی نیک من برسانه. هر کسی که خیانت به وطن و ملت و مردم انجام میتید برای منفعت های شخصی تیزگذر دنیا، الله رسوای دنیا و آخرتش بگرداند. خداوند هر چی تیستر رحمان و این مقامات دزد غراتگر رحمان با یعنی که زندانی کیرپیچنی الله سبحانه و تعالی هر چی تیستر بگیرن برانشان تا اینکه پس ازای اعمالشان برسند. خوب سبحانك الله و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.